رب اشرح لي صدري ويسر لي امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا را شکر میگویم که در برنامه امروز منبر مهاجر، برنامه مقرری آن، زنده سالم و غانم در خدمت شما قرار داریم و همه آنچه در مقابل یک رژیم دیکتاتوری و خوناشام باید یک رسانه و یک حرکت سیاسی انجام دهد با تمام اشکالی که اون قانونی و از نگاه قانون هیچ مشکل ندارد ما هستیم. ولی الحمدلله باز هم در خدمت این ملت و این مردم با هر شکل و با هر اسلوبی که باید مبارزه بریم با مردم و ملت هستیم و همیشه در صدد و آن چیزی که باید انجام دهیم الحمدلله کار خود را با وجه احسن و نکوی انجام داده ایستادیم. میتوانیم اگر در سال گذشته اهمیت و دقت جدی داشته باشد، یعنی تقریبا 7 روز اصلاح یعنی که کار نکرد، تقریبا 7 روز یعنی که مقاله نداشتیم و یعنی برنامه نداشتیم. ولی امروز همین 14 روزی که گذشت از اول ینور مرحمت شروع کنید تا امروز که 14 هم است. بله دقتید، یعنی یگان روز بدون برنامه نیست، یگان روز بدون برنامه یعنی که بیننده اصلاح نگذاشتیم. ما مهم نیست است یعنی که با کدام شکل با کدام وضعیت چقدر بیننده دارد، مهم برای ما وظیفه‌مون است و ما علینا الا البلاغ المبین. ما یک رساننده آشکار هستیم. الحمدلله تیم های اصلاح یعنی که شبکه اصلاح با شکل خوب کار خود را ادامه داده ایستادند و همه از این آگاهید الحمدلله که میبینید. و این چنین حرکت اصلاحات خواهان هم از نگاه سیاسی کارهایی که باید در صدد انجام دادن آنها باشد الحمدلله با شکلی باید و شاید کارهای خود را ان شاء الله ما انجام داده ایستادیم که این دلالت بر چی میکند؟ دلالت بر وضعیتی که ما و شما باید آن را ببینیم و یعنی آن چیزی که لازم است برای انجام دادن آن تا امروز الحمدلله که ما و شما انجام داده ایستادیم. این دلالت بر یعنی عملکردهایی که از یک حرکت سیاسی و از رسانه‌ای که مردمی هست و برای مردم و برای بیداری ملت کار میکند الحمدلله ما کارمون در همه حالات. اگر حالا همین وضعیتی که ما داریم فعلا ببینید ورکنید یک نفر دیگر می بود اصلا امکان نداشت که 40 دقیقه پیش به خانه رسیدم برآمدم رفتم باز یعنی که در خدمت شما هم بعد از اون باز کار است تا ساعت 9:30 بعد از اون باز باید بشینیم تا ساعت 12 یک کار کنیم، بعد از اون یعنی که خواب تا بامداد و دیگر همین خیل در پای ایستاده در خدمتیم. چرا؟ چون که وظیفه ایمانی ماست برای آن که ملت و مردم باید بیدار شوند. خوب واقعا ملت و مردم عزیز از رژیم کنونی کشور سخت خسته شده هستند. در این یگان شک و شبهه هیچ نفر نداره. چرا؟ چون که میدانند که یعنی بدبختی ما و شما همه ذلت و خواری ما و شما در وجود این رژیم منحوس رحمانوف است و آن چیزی که باید انجام دهیم در برابر او ایستادگی خاص خود را ما باید انجام دهیم. اما با تأسف شدید همه بودن این رژیم باشند و می بودند با اطمینان کامل می گفتم که دیگر از این رژیم چیزی باقی نمیموند. چرا؟ چون که یعنی فقط برنامه‌های سیاسی با پیشبرد برنامه‌های آنلاینی نیست، ولی چون مردم آموخته شدند، مردم دیگر بخواهند که بیشتر برنامه‌های آنلاینی ببینند، خب دیگر ما هم هر چیزی که مردم به این عادت کرده است ما هم دیگر نمیخواهیم که چنانه که عربا میگن ترک عادت وجوب مرض می شود. یعنی که وقتی که انسان به یک چیز عادت میکند وقتی از همون عادتش باز میموند یک بیماری یاری او می شود. پس مردم هم در دیدن برنامه‌های زنده خیلی زیاد یعنی که کوشش میکنند که ما برنامه‌های زنده خود را همیشه داشته باشیم، در حالی که یعنی مبارزه تنها برنامه‌های زنده یعنی که آنلاینی نیست. مبارزه چیزهای زیادی دیگری دارد که باید در مقابل رژیم دیکتاتوری با هر شکل شیوهی که امکان انجامی یعنی که کار است باید اونم ما انجام دهیم. ولی خب دیگر وقتی میبینیم که امکان فهماندن مردم بیشتر در این قضیه نیست، یعنی باز هم
و همون شکلی که هستیم خودمون اداره داریم تا اینکه در خدمت این ملت و مردم باشیم. و اون چیزی که ما امروز در میخواهیم که در نسبت اون صحبت کنیم، اون برنامه هست که ما هر روز با ما می نویسن، هر روز با ما شکایت میکنن، هر روز با ما در این قضیه چیزی باید بگن. یعنی ما از این رژیم خسته شدیم، ما نمیخواهیم که یعنی که این رژیم دیگر باشد. یعنی که همین است. یعنی اگر چی ما در این برنامه سوالیه گذاشتیم، یعنی آیا شما از این رژیم خسته نشدید؟ یعنی که برنامه را با چنین عنوان بچه‌ها گذاشتن، آیا شما از این رژیم خوناشامی که 4 میلیون تاجیک بیرون از کشور مهاجر در بدر خاک بر سر زندانی در بیرون کشور شده نظر دارم، من تنها پناهنده سیاسی با هر شکل های بیچاره تاجر بود، از پشت عائله رحمانوف گرفته است، فرار کرده است، در خارج کشور است، یا اینکه با تهمت اون گرفتار کردن، همه زندگی خانه و در فروخته است، گرفته است، در بیرون قرار دارند. هر شکلی که هست اونها شهروند کشور هستند و از ظلم و جبر و ستم انا همین رژیم در بیرون کشور قرار دارند و اونها که در داخل کشور قرار دارند در یک وضعیت خیلی وخیم و بد قرار دارند که هدف تنها و تنها ویژوت یا اینکه زندگی نمودن. یعنی که شب خواب میکند، فکر نمیکند که فردا من به کدام شکل بیدار میشم. چرا؟ چون که واقعا رژیم یعنی که تاثیر خودش رساندگی است به این یعنی که مجتمع، به این جامعه‌ای که ما و شما زندگانی داریم در اون، و حالت و وضعیت به یک شکل خیلی بد دیگر دوام دارد. زندانی شدن، یعنی که مخالفت نمودن با فرهنگ این ملت، مخالفت نمودن با دین این ملت، مخالفت نمودن با اعتقاد این ملت، مبارزه بردن بر علیه دین این ملت و بر علیه آن شعائر دین اسلام که هر یک تاجیک و تاجیکستانی، البته معظم تاجیک و اکثر تاجیک و تاجیکستانی مسلمانند، بر علیه اون رحمانوف مبارزه به امان میبرند. حتی دیدیم که در یزدگلام زنانی که با فرزنداشون تعلیم قرآن میدهد یک چی تشکیل کردن، یک دادگاهی سیار تشکیل کردن و رفتن اونها را در اونجا در اون دادگاهی سیار، گویا که این کار شما غلط است، زنهایی که با فرزندا قرآن یا تعلیم میدادن اونها را جریمه کردن 1,500 و کسیش مبلغی بیشتر. هدف از این کار اونها چی است؟ هدف از این کارشون این است که مردم بر رعب و ترس و وحشت بیارن، یا اینکه در غرب هر روز می نویسند برادران غربی، خواهران غربی، پدر و مادران غربی، انا این وضعیت است، انا مردم برده و این شکل دارن، از مردم پول گرفته ایستند، مردم تهدید دارن، در حلقه حرف چی گپ شده است، در ناودی چی گپ است، در داخل غرب چی گپ است، در کمرا چی گپ است، در مثلا همه منطقه غرب می نویسند، در حوید می نویسند، از جرگتول می نویسند، از یعنی که تاجیک‌آباد می نویسند که به این شکل است، به این حالت است، به این وضعیت است. جنایت‌های رئیس ملیسای تاجیک‌آباد در گذشته، در حوزه رئیس کمیته امنیت شه، همه شکل مردم دیگر بداد آمدن از این رژیم و می‌بینیم که در نورآباد چگونه افراد هم یعنی که در کمیته دولتی امنیت ملی استخدام شدن، مردم بد می‌بینن، مردم توهین میکنن، تحقیر میکنن، ولی یا فلک عسل بگی بیار که مطرح چند ماه دعوت نکنم، فریاد نکنم، زندگی کردن بمانمت، برای میخوای یا فلک عسل بیار، یا گوسپند بکش بگی بیار ما بچریم بزنیم بگردیم. در فیض آباد اولی برنامه فیض آباد آماده شده است، ان شاء الله مطلبش نشر میشه و بعد از اون ویدیوش هم ببینید که ملیسای عادی، یک ملیسا میگه وقتی ما به پول مونم، ما فرخار آمدگیم، وقتی ما به پول مونم زنگ میزنم رئیس محله را، باید سویتاوی، باید نلاک، باید یعنی که ملیسا، باید نمیدونم کدام سری قوری دیگر سنجشگر ما بگیرم برم در رئیس محله میگن ای التماس نیارشون ما مردم از زنگ بزنیم، در گروپ ها می نویسیم پلاپارتیان، باید میریم در دستون میتیم. میگه که با ایش قطعی ملیسا شرط میکنه، بعد میگه که پگاه مسافدا جمع شدن، گرفتن 3000 4000 2000 2500 جمع کردن، چند رئیس جماعت منطقه میارن اکاجان این اپلاگی بود رو ورقه ورقه در پیش میمونه، جماعت فلانی 2500 سومونی امضا میکنه میتیشه که گویا که او امضا کرده دگون گپ شد، او میگیره ورقه در دون موسیقی پرود اکسش میزنه میره، نه مفتش نه سنجشگر، نه سویتاوی، نه نلاگ، نه تنظیم، یگان چیز نیست، تنها و تنها برا کردن مردم در گپ رفته است. یعنی رژیم با همین وضعیت حالت این ملت مردم آورده است، رسانده است، اما
با تاسف شدید من اکنون از غرم سر کردم نورآباد همین تا اومدم در چی در یعنی که از نورآباد و میایم در راغون چی گپ رفته است، در آب گرم چی مصیبت ها رفته است، از مردم آب گرم نوشته است. فیض آباد دیدید که گفته استم که چی مصیبت ها کرده است، از ملیسا برای زنگ زدن مردم برا کردن. وحدت کو تماما در یک وضعیت بد قرار دارد. یعنی این همه حالت هایی که در کشور شده است و دست شما فکر میکنید اگه من در مورد ولایت سوخت کو تماما گپ نمیزنم، مردم سوخت با بدترین وضعیت آوردن قرار دادن. یعنی حتی مثلا در مردم سوخت همیشه وقتی که صحبت میکنن همه مردمی که از هر کجایی که میروه یا دوشنبگیش میگن یا کلوبیش میگن. یعنی اونو برای مردم سوخت هم یا دوشنبگی یا کلوبیه، یعنی یه چیزی معینه که هم میدونه. همین دیگه باور که بیچاره خوابیدگی دیگه یگان کلمه گپ زدن نمیتونن. مردم با یک ظلمی واقعا هم بده گرفتار کردگن. اگه من از غرم گفتم، از فیض آباد گفتم، از نورآباد گفتم، از وحدت گفتم، منطقه ختلان کو دیگه تماما زیر پوشون موندگی با بدترین ظلم و بدترین وضعیت حالت مردم ظلم کرده ایستند. مثلا در ناحیه سینا بود والله اعلم 2 روز قبل دینانه پریر یک جوان 19 ساله را ایکولا بردن زدن کشتن و برای مواد مخدر گفتن 4 ملیسا را اسکار یعنی که گویا که گرفتن برای کار کردگیشون گفت یکون خبرگزاری نمی نویسه ایره. چرا نمی نویسن؟ چون که دیگر یعنی که اگر که بنویسن یکون گپ نشوه رحمانوف قطعی عزیز ما در سکرات قرار دارن یکون گپ نشوه هیچ دیگه صورتای پیشو را بعد برنامه روزه کردگی ما روز یکشنبه دیگه همین مونده سن رحمانوف در این طرف و عکسای دیگرش در این طرف فرق نداره. همین آدم که الله سبحانه و تعالی جانش گرفتنی باشه هزار خلطه جوگاش کنی معلوم میشه که مردگی ایو دیگه مرده را شما جوگا کردن نمیتونه فایده تو نداره. یا آدمی که از کار برآمدگی کارنوشویم شدگی او رحمانوف که چون کایس نو کارنوشویم بود خودش ولی حوزی کو دیگه در حالت سکرات قرار دارد یعنی که وضعیت به همین شکل ادامه دارد. پس وقتی که یعنی که مرگ عزیزما و مرگ رحمانوف همزمان یک جا باشه اگر این وضعیت خیلی وضعیت بی‌زیب میشه. چرا؟ چون که دیگر این اویله حتما یعنی که با یک دیگرش خوب دیگه معلوم است که چی گپ میشود و چی وضعیت و چی کارها میشود. اکنون مردم در این وضعیت ها در این حالت ها چی گپ و چی کار میکنن؟ در دست ما سخیمه های افیار آزاده رحمانوف رسیدگی است. خب حالا فعلا دیگه نمیگم ولی آزاده خودش فهمید منظوری من چی است. در دوشنبه و باور کنید به خدا قسم شرم است که یعنی که رئیس دستگاه پرزیدنت افیار را تشکیل کنه و یعنی که به این وضعیت مردم بیاره قرار بود یا خارجی را بیاره و خیلی دیگه آزاده خودش فهمید. الکی که من شده نظر دارم تقریبا خیلی از چیزایی که یعنی که لازم بود برای معلومات مهمی که بود الحمدلله تا 80% معلومات های مهم برای ما دسترس شد و برادران دیگری هم که اگر معلومات علاوه‌ای دارند در قضیه های افیارهای رحمانوف مرحمت یعنی که آزاده رحمانوف مرحمت روان کنید تا اینکه ما هم در این برنامه‌مون آمادهش کنیم. از فیض آباد باز هم یعنی که معلومات های جدیدی واقعا جدی دیگر برای ما رسیدگی است در قضیه های زیادی دیگر که مثلا برای نفرانی که در روسیه هستند و مانند رحیم غرمی بدن مثلا جمشید غفورов و برادرانش در نوسیبیرسک مهاجرا را چگونه غارت میکنن. یعنی که اگر معلومات برادران در مورد این دارید مرحمت برای ما روان کنید یعنی که ما تا برنامه‌مون یعنی معلومتر و معلومات بیشتر در مورد این یعنی که افراد غارتگر مثلا درباره شخصیتش مثلا چی میدونه، درباره مثلا خوب عملهای بدی که انجام میدهد با مهاجرا چیکار مثلا ما هم از یک طرف پیدا کردیم. ممکن است که چند نفر دیگر با معلومات دیگر برای ما میدهد تا اینکه ما بیشتر و بیشتر بتونیم روی یعنی که شخصیت این کار کنیم تا اینکه مردم باز هم معلومات بیشتری در مورد این نفر است گیگانت یا اینکه بابای فیض آباد در نوسیبیرسک یعنی که معلومات بیشتری برای مردم بدیم. و این همه عملها و این همه جنایت هایی که انجام شده ایستادند در رژیم رحمانوف ثبت هستند و یعنی که مردم همه اینا از رحمانوف میبینه
و هیچ کسی از هیچ کسی دیگر نمیبینه. معلومات های جانبی دیگر برای ما از یعنی که یکاترینبورگ در مورد سفارت یا کنسولگری برای ما رسیده است. معلومات های جالبی دیگر البته ما خودمون بیشتر میخواهیم که بازم معلومات های بیشتر دیگر پیدا کنیم به خاطر اون نامه هایی که رسیدن و نامه های افشاگری های زیاد دیگر که شد. پس برادرانی که در یکاترینبورگ هستید و بازم دیده ایستادید که همون بز و بزغاله کاراشون گولیا پولیا و قربان یعنی که همه همیو کارای انجام داده ایستند، پس نویسید برای ما، چون اینکه ما بتونیم نسبت اونها یعنی که معلومات های بیشتری برای ملت و مردم ارائه کنیم. در مسکو چندین نفر از افراد دیگری که خوب کار دارند و کار میکنند و بعضی از معلومات های جالبی دیگری هم در مورد اونها برای ما رسیده است که ما یعنی که روی اونها هم کار داریم. در قضیه تاریخ 8 ینور که از بیشکک یک گروه جنایتکاری مواد مخدر فروش که با مواد مخدر خیلی بزرگ 136 کیلوگرم بازداشت شدند و البته در اونجا یعنی که یک داغستانی بود و عموما 7 نفر بازداشت شد و یک نفر دیگرش فرار کرده است. و در این قضیه من گکنبه قرقیزستان و قزاقستان روسیه کار کرد، یعنی که یک پلکونیک روس از سرحد یعنی که اخراج شد یا اینکه از کار گرفتن و بازداشتش کردن و چقدر مبلغ پیدا کردن از خونش، چقدر سرمایه و نام خشتمانش به اینها و چقدر مبلغ های زیادی دیگر از بیشکک پیدا کردن از این سیتی یعنی مواد مخدر فروش. ولی اصلا نام از فیگوره های اساسی در این کار که جناب ظاهر است از این یگان سخن برای یعنی که نگفتن، یعنی که واقعا هم خیلی عجیب است. نه وقتی که کار انجام میتین پس در اون کار حتما باید نفری که پادستاوید میکنه یا اینکه پادستاو یا تامین بار میکند با همون سیت قاچاق مواد مخدر فروش پس باید گفته شود. قرقیزستان که خودش هم سرحد است با افغانستان که یعنی که مواد مخدر بر فیسبی روسیه باید در قضیه ظاهر خوب کار کنند. ما هم البته معلومات های جانبی زیاد دیگر در این قضیه یعنی که اون چیزی که در بیشکک بود برای ما رسیده ایستاده است، اما هم کوشش میکنیم در این قضیه یک برنامه مفصل تر کنیم تا اینکه فیگوره هایی که در مثلا قرقیزستان بازداشت شدن، در قزاقستان یا که در روسیه یعنی که رفتن تا خیلی جوهر و پلکونی که قپیدن یعنی که از خونهش رفتن دلار یافتن یعنی سلیفکوی با یعنی که چی میگن نقره پیدا کردن که از اروپا براشون ارسال میشده است. این مواد مخدر راست با آلمان و این راست با گلندیا میرفت، یعنی که همه اینها یک سیتی که اساسی پستاوید میکردگی شخصی که تهیه و تقدیم میکردگی بوره نیست. هم آدمو عینیم یعنی که تو این طرفش هست جای اساسیش که باید برسه. گکنبه قرقیزستان هم خوب کار نکرده است، یعنی که باید در این مسئله گکنبه قرقیزستان خوب کار کند تا اینکه افرادی که یا اینکه اگر وقتی که کار نمیکنه در این قضیه پس زیر کاسه چی نیم کاسه دیگر هم وجود دارد. پس یعنی که ما باید کار کنیم در اونجا. وقتی میبینیم که کار نمیکنن پس کار کردن ما ضرورتر است تا اینکه ما هم کار کنیم تا مردم بیشتر معلومات بیشتری در این قضیه ها برسونیم. پس این همه جرم، این همه آدم کشی، این همه مواد مخدر فروشی، این همه زندان کنی، این همه مبارزه بر علیه این دین، این همه یعنی که مردم را تحقیر کردن، این همه جنایت های انجامیت واقعا برای یک شهروند کشور خسته کننده است. اون شهروند کشور دیگه نمیخواد که در چنین کشور زندگانی کنه، عمر به سر ببره. میبینیم باور کنید از تاجیکستان بیرون میشود بیچاره در فکر گریختن از همون منطقه آسیای میانه، آسیای مرکزی و روسیه به یگان کشور بیرون از این منطقه. چرا؟ چون که دیگر زندگی براش یعنی واقعا تنگ است. وقتی که ما در سالهای تاریخ‌های گذشته میخوانیم میگیم از سمرقند و بخارا با بای ما گریختن به سر خسور با یعنی که کوهستان‌های منطقه کولاب یعنی کوهستان‌های منطقه قراتگین غرم و وخیا و این منطقه فرار کردن رفتن از سمرقند و بخارا. میستیم بعضی وقت میگیم مخی دیگه این بابای ما احمق بودن خستن کوه رفتن. انا بابای ما انا حکومتایی که اومده بودن اونها ظلم کردن، هجوم ها و قتل و کشتارهای صورت گرفت که
فرار کردن رفتن به منطقه هایی که اصلا در فکر اون منطقه دیگر کسی نباشد، چون دیگر جای و راه فرار و دیگر منطقه ها را نداشتند. اونهایش که تونستن رفتن از آب فرار کردن رفتن طرف افغانستان، در اونجا یعنی که باقی موندن، و اونهایش که نه اختیار کردن و زندگانی دارن. انا همون روزگاری که در سالهایی که از طرف هجوم‌های از طرف منغیت و از طرف مغول صورت گرفته بود، باباهای ما را مهاجر و دربدر و یعنی که آواره کرد تا اینکه آمدن به کوهستان‌های امروزی تاجیکستان و در اونجا سکونت پیدا کردن. و ما و شما بعد از اینکه یعنی که حکومت‌ها تغییر خورد و خوب چی گپ‌ها شد و روسیه آمد استیلا کرد، پس از اون خوب دیگر مردم عادی دیگر به کسی دیگر مهم نبود، آمدن از کوهستان‌ها پایان فرآمدند و زندگانی خودشان به شکل تا آمدن رژیم رحمانوف ادامه دادند. واقعا هم دولت شوروی هر شکلی که بود نبود یک عدالت اجتماعی در اون وجود داشت. این با مخالف دین بود، ولی دیگر در سالهای اخیر از سال 1975 به این طرف دیگر هیچ مشکلات بدی هم نداشت. یعنی که دولت شوروی تو آغاز 70 تا 65 68 70 یعنی بعضی از سختگیری ها وجود داشت، ولی دیگر از یعنی که 75 آهسته آهسته منظورم به این طرف دیگر از 82 83 به این طرف دیگر حدود 10 سال اخیر حکومت یعنی شوروی هم دیگر به دین اعتقاد مردم کار نداشت، یعنی که دیگر مردم آزاد بودن به شکل این. بعدی یعنی آمدن چنون داره گرباچوف که آشکار بیانی و پرستروی کشید، دیگر مردم آزاد بودن. ولی رحمانوف ببینید که تا وفات استاد نوری رحمت الله علیه تا سال 2006 تا جای آرامتر بودیم. بعد از اون دیگر بعضی کارها را شروع کرد تا سال 2008 9 دیگر همین خیلی وضعیت به یک شکل نیمکاله آرام بود. 10 انتخابات پارلمانی گذشت، دید که مغلوب شد و بعد از اون دیگر شروع کرد به کشتن و به زدن و به زندان کردن و به تهمت کردن و به تمام مصیبت ها را بالای ملت آورد تا سال 2015. از سال 2015 دیگر بساط تمام عقیده یعنی که این ملت داشته و فرهنگ این ملت و بدترین وضعیت آورد قرار داد. مردم آواره کرد، دربدر کرد، فراری کرد و هزارها مشکلات و مصیبت ها گرفتارش نمود. اما این ملت نمیداند دیگر چیکار کند، فرار کند به مانند بابامون که از سمرقند و بخارا شهر سبز و مناطق بزرگی که در یعنی که بخارای سابق داشتیم امارات بخارا، از اون جاها فرار کردن، کوهستان ها را اختیار کردن و این پدرها و بابای ما امروز دیگر به منطقه های خودمون نه، بیرون از منطقه های کاملا آن جغرافیایی که وطن ما و شما حساب می شود آسیای میانه، از اونجاها واقعا هم دیگر فرار دارن. هر یک تاجیک نیست که اگر اگه راه نداره من اینجا ببرم، اگر اگه بخش امکان داره که من امی وطن ببرم چون که دیگه نشیده است، ظلمم دارن، وضعیتم بسیار بد بیزیبه، من دیگه نمیدونم چیکار کنم. سوال است که تمام تاجیک و تاجیکستانی به همین شکل یک بار باید بپرسن. چرا؟ چون که این وضعیت است که مردم دیگر نمیتونن زندگی کرده در این دولتی که رحمانوف براشون بنیاد کرده است. رحمانوف دولت بنیاد نکرده است. رحمانوف دولتی که بود همون را گرفته زیر نظارت پلیسی شدید خودش قرار داده است تا اینکه این مردم در یک وضعیت بد و یک وضعیت حالتی نمیدونم که به برقش مونده است، یعنی به آبش مونده است، به تعلیمش مونده است، به دارو و به مدیکامنتی و به بنگاه‌های طبی مونده است. راه خودش راست کنه، مکتب خودش راست کنه، دکتر خودش راست کنه، معلم خودش برای پول بده، تمامی کارشا باید خودش کنه. یعنی که باز رحمانوف بخیزد داد بزنه، دادوی کنه، گویا که خودش با پیشوای ملت بدونه. در حالی که ما زندگی نیستیم در پیشوای ملت که فقط ما خودمون بکنیم، ما خودمون بسازیم، ما خودمون پول بتیم، اویلت در سر ما حاکم، نه بیزنس کرده بتونه تاجیک، نه اگه تجارت خوب کرده بتونه تا اگر اویلای رحمانوف نباشه. انا همین از زندگی یک تاجیکی یعنی شهروند کشور، من تاجیک عادی بگم اگر امکان است که یعنی که میگن که تاجیکی عادی گفتی، والله قسم بیزنسمن تاجیک از دست این اویله روز ندارد. بیزنسمن یعنی که شخصی که تاجر است، یک یعنی که تاجری که بیزنس دارد، میخواد 100,000 200,000 پول داره میخواد بیزنس کند، همون آرام نیست. باور که وقتی بیزنس دای دولتو میبینی الله شاهد است که تعجب میزنه آدم.
یگون کس کارت ندارد در 27 سوم در 50 سوم در 150 سوم برای شرکت هایی که برای دانالوگ یعنی که رجیستراسیش کن به یگون مشکلات مرحمت حساب بانکی در 3 روز حساب بانکی باز می شود کارت بانکی تا میتیه کارت شرکت یگون بوغالتر یگون چیز لازم نداری برای کار که کاری که کردگی تمامش حساب کتاب مرکزهای بوغالتری هستند که میره یک تاشا نانیمت میکنی بعد 3 ماه میگیره همه کارو کردگی تدریس میکنه حسابات تمیتی هر چیزی که فایده کردی نکردی تو حساب شمیتی اگر ورشکسته شدی به شرطی دولت بود از این چیز میگیره پول زندگی ترا باز دولت تامینت میکنه ولی اگر تو شکسته نشدی تو بیزنست خوب رفت بهترین تو کارت کردن بگی و دولت انداز تابتی ترا در تمام حالت مرحله حمایتت میکنه تا اینکه تو بیزنس انجام بدی اگر مبادا بیزنس در همون یعنی که منطقه خوش بیاید که همین بیزنسی تو مثلا تو یک کار کرده نمونه میگیریم هر بیزنسی که انجام داده در همون منطقه فایده آورد همون یعنی که رئیس ناحیه میگردد مخصوص افراد دارد میان میبینه همین چیزی که همین نفر شده است برای همین منطقه ما مفید هست و همینه باید ما براش جا بتیم که همین خیلی بیزنس در این منطقه دیگری منم بکنه همین ناحیه را با در منطقه دیگه نگاه کنه همین خودی همین یعنی که حکومت کوشش میکنه که برای تو آسانی بیاره تا اینکه تو بیزنس کنی هم خودت کار کنی هم دولت تابطی هم اهالی یعنی که با همون چیزی که تو کار باید بکنی نیاز دارد همون باید که تو برای مردم عرضه کنی و تقدیم کنی برای مردم بودی باز نگاه کنید باز 6 ماه میگذره یا که 9 ماه میگذره کوارتال ها یک سال گذشت همه را دیدن باز میبینن که دیگر در منطقه همینی که قرار دارد همون بیزنسی تو دیگر نیاز نیست مثلا 3 تک شدی 4 تک شدی از اون منطقه دیگری همون ناحیه میاین پیش تو خواهش میکنن که همین بیزنسی تو در همین منطقه بسیار خوب بود بیا ما هم برای تو یک جامعتیم همین بیزنس در همین ناحیه ما هم بکشا تا اینکه مردم ما هم از همین تو فایده ببینن نگاه کنید دولت آماده میکند برای یک شهروندی که در همه جا زندگی میکنه تمام کار براش مهیا میکنه تا اینکه او کار کنه انداز بسپاره و اهالی یعنی که دیگر مشکلاتی نداشته باشن انا ای از دولت میگه من پول ندارم فعلا برای این میگم و چند سو مبلغ برای ترابطیم میگه برای من 50,000 مبلغ در کاره میگن گپ نیست شما 2 نفر 25,000 2 نفر میتونید گرفته برای همین تجارتتون 25,000 میگیرید تا چند سال من در 5 سال میتیمش در 5 سال همون مبلغ ختم میتی بدون پرسنت من همین 50,000 تقسیمش میکنم در 5 سال برش میگردونم بدون یگان مشکلات این مرحمت بعد میگن که یعنی که اندازه یا که پرسنت میتین یا اینکه کارای ربوی است یگان مشکل نداره تنها تو مردک شد تو بیزنس که تو بخوای خود برای بیزنس که کار بکن یگان مشکل برای تو وجود ندارد ولی در تاجیکستان آیا وقتی طرفتی بیزنس کردی رحمانوف یا اویله رحمانوف یا دیدیم که در برنامه ها براتون تقدیم کردم از خراسان دیدید که آدم در میلیارد سکار کردگی فخردین بود کی بود چخل آمد اویله رحمانوف زینلای گفتی گپا تربز فروشی دومادی همین اویله آمد گرفت چخل یعنی که مردک پتسویت کرد کشتش بیزنسش گرفت همه کارشان کرد یعنی این میره میگن حکومت رحمانوف بعد این مردم این ملت خسته نشوند یک برادر تر یک گپی داد میزنه خسته میشه میگه من داد زد قطعی من بزیب گاو زد رحمانوف مردم رو پکی کرده ای زدن رحمانوف مردم ظلم داره و بدترین وضعیت آورده است رسون دستش پدرش عذاب داد باباش عذاب داد کشت بابای بسیاری از افراد عذاب داد و قتل رسون زندانی کرد فرزنداش به یک حالت وضعیت کنتوژ آورد مهاجرشون کرد در بدرشون کرد و بدترین وضعیت آورد گرفتارشون کرد شما فکر داره که این مردم از رحمانوف خسته نشدن از نظام یا که از رژیم رحمانوف البته که خسته شدن پس چیکار باید کرد مردم ظلمی که بالای مردم رحمانوف انجام داده ایستاده است حد و کنار و اندازه ندارد رحمانوف در حالتی پدناله سکرات قطعی عزیزمو قرار دارد اگر با یگان ویتامین یگان اوکول مرگنوف نزنن پدناله تا چخت نخزوننش یگان اوکول اسپای خره کرکدنگی نزننش چختش نخزونن پدناله تا در حالت سکرات بود ولی اگر بازم که خزوندنش هم تا چشمم تری و لوا بجنب با لوای کفیدگی و سری نمیدونم بانکای تمد وره چشمش سویتافور وره هم تری شده شورز شود تا اینکه هم تا بشنانش کار خودشون کنن
ولی اون مهم نیست برای ما. برای ما نظام ساختگیش که الله لعنتش کنه به این نظامش، این مردم با بدترین وضعیت آورده است، قرار داده است. ما باید چیکار کنیم تا اینکه از این رژیم و از این وضعیتی که ما و شما را این رژیم قرار داده است نجات بیابیم؟ راه نجات ما و تو در کجاست؟ پس من و تو باید که در این قضیه فکر کنیم. راه نجات من و تو از این رژیم در کجاست؟ آیا ما و تو از این رژیم خلاص نشیم، زندگانی خوب در داخل کشور، در روسیه، در کشورهای اسنگ داریم؟ نداریم. چرا؟ چون که با عادی ترین چیز میتونن که بگیرن اکسترادیت کنن، میتونن که بگیرن برند، بعد یعنی که 15 سال 20 سال زندانت کنن. زندانیایی که در سوخت هستن بیچاره همشون کسل توبرکلوز و سیل شدگی هستن. باور کنید زندانیایی که در خوجند هستن بسیاری بچه‌ها، 70% بچه‌ها کسل سیل توبرکلوز و کسل‌های کاملا بی‌زیب و بد شده هستند. این همش دلالت از چی میکنن؟ وقتی تو امکان نگاهداری زندانی را نداری، پس برای چی مردم از ظلم زندانی داری؟ اگر بچت آوردنی برای اینکه بچت بعد امنیستی کنه و رستم ما بگن که رستم تغییرات کلی را انجام داد، پدنالت دولت بتش خواهگنی همون کارا بکنه. آخی تو آلی مردنی نیستی لعنتی. ما میدونیم، ما دعا میکنیم هر شب دعا دارم یا الله جان رحمان فنگی رنگ شورون مونش که جان بکنه اگر مردنی باشه ای سگ پلی، یا اینکه می ملت پیروز شود در دست این ملت بخره. تو رحمان و همین لوبای خل در دست این ملت بخری ما راضییم، ولی الله جان تو را نگیره، الله جان عزیز ما را نگیره. اوه ما میخوایم که عزیز ما عذاب‌هایی که رحمانوف دادگی این ملت ببینه به چشمش، رحمانوف عذابای نوسا و نبیره و دخترا و داماداش ببینه به چشمش. انا اینا میخوایم، ما نمیخوایم که رحمانوف بمبره. ما سرنوشت قذافی، سرنوشت صدام و دورکشنه رحمان فنا میخوایم. ما میخوایم که گفتی همو کی میگه کو بک صبور ونوترنی حال میکنم، میگه ما کتاب میخونم رحمانوف همین ثابتیایی که بعد از اینکه حکومت جدید میآید همین ثابتیای حادثه ها و حالتهای مجدگی را رحمانوف ونوترنی حل کنه. ما میخوایم که رحمانوف همین وضعیت ظلم که 34 سال بالای مردم کرد، همین 34 ساله ظلم ما میخوایم که رحمانوف ببینه که دولت دستی مردم های و انا مخیل ونوترنی حل کنه. عزیز ما را یگون کس یگون گپ حقی گفتن نداره. اون میشینه در جا همین تلویزیون آزاد نشون، شبکه های خبری، شبکه های مردمی آزادانه مردم کار میکنن، فعالیت ها و همه اون جنایتی که کرده است دیگه همین بلاگرها خودشون ژورنالیست های بپل این ملتن بهترین رپورتاژ ها از حکومت بعدی آماده میکنن، از جنایت های انجام دادگی رژیم یعنی که آماده میکنن. ولی این مصیبتی که بالای این ملت آورده است رحمان باید جواب بگه. امکان نداره که جواب نگوی تو. یعنی که هر کاری که انسان کرده است جواب میگه در عمل کردش. امکان ندارد. ما اون قبر آخرت چه میدونیم جواب میگوی، ولی دلای ما تر نمیشه تا رحمان فن نبینیم در همین دنیا عذاب یعنی که نجات جواب نتیده پیش این ملت. و قپلای دزدیدگی، این قپلای IRS، این فراز شمسلا و این تخمینه و این پروینه و این رخشانه و این فیروزه و این زویر و این یعنی که شمسلا و این گلوف و این قدر دزدایی که انجام دادن اینها شما فکر دارید که یکون چیزی یعنی عادی است؟ یعنی ما اینا را همه تمیمونه میریم زویر را بگو وای وای وای، شمسلای زایچیکا بگو، او زایچیکی دیگریشا بگو، این قدر این یوسف رحمان را بگو مردم ظلم کرد، این تو گفتی گپو این ظالمایی که دایجا هستن اس پلیدا بگو، تو این رمضان رحیم زاده را بگو، این شادی حفیظ را بگو، این ظالمایی که ظلم کردن این ملت شما فکر داره پدنالتی شیر محمد شاهیان سوده که مردم این قدر حکم های طولانی داد، اینا همش باید در محکمه عدالتی این ملت باید جواب بگن. پس وقتی که در محکمه عادلانه این ملت باید جواب بگن، این ملت باید کاری کنه برای اینکه اونها جواب بگن. برای جوابگو بودن اینها ما و تو باید کاری کنیم. اگر ما و تو به شرط کار انجام دادیم، پس بدون و بفهم که ما و تو موفق میشیم. موفقیت ما و تو در عمل کردمون هست. اگر ما و تو فرار کنیم، سعودی بریم، امریکا بریم، یعنی که اروپا بریم، ترکیه بریم، همین خیلی گرفته گشته میگیریم، رحمانوف جانش خلاص های و ظلم ادامه دادن میگیره و بدون و فراموش نکرد دستش در همون روسیه و در امریکا و در اروپا هم رحمانوف میرسه به هر شکلی، تو اینکه ترا پرابلمات کنه، تو اینکه خشت بار تا پرابلم کنه.
پس تو اگر خواسته باشی در هر قبرستون قرار داری زندگی خوب بروه، پس تو باید کاری کنی که رژیم رحمانوف نباشد. تو بعد در امریکا هم آرامی، در اروپا هم آرامی، در روسیه هم آرامی، در قزاقستان هم آرامی، در قرقیزستان هم آرامی، در افغانستان هم آرامی، در همه جا آرام گردی. اگر رحمانوف تا وقتی هست تو در درون خیش تبار آرام نیست، در بیرون تو که قرار داشته باشی تو هم آرام نیستی. پس به خاطر آرامش خودت و آرامش عائلت در داخل کشور یا نزدیکان یا خیش تبار در داخل کشور تو باید کار انجام بدی تا اینکه این ملت آزادی و نجات از دست این رژیم منحوس پلید و ممقورت بدبختی، یعنی به ایمان باید این ملت نجات بیابد. نجات ما و تو در دست من و تو اگر تصمیم نگیری پس امکان داره که ما و تو کار کنیم که یعنی که منفعت به دست بیاریم. هرگز نه. خوب خوب این قضیه ها و این وضعیت هایی که ما و شما فعلا قرار داریم، نجات پس در دست ما و تو بوده است. نجات در دست یگان کسی دیگه نیست. من لیش منتظر هیچ کسی نیستم که رحمانوف بیا بدزده بره. من میخوام خودم رحمانوف ندزدم، برم مردک بره بگم السلام علیکم، هلو، بونجور، ما اومدیم خیلی جا تکه، ما اومدیم. انا میتاش میخوام برم بگم. من نمیخوام که یگان کس بدزده، برای چیره میدزده اشکانبای ما را؟ اشکانبای ما دمو در کرده، اشکا باید ندزده ایرا باید ما همین وطن، همین ملت، همین مردم باید ایرا بقپا. ایرا یگان جو باید نمونش برا کدومش گریخ رفت که بعد حکومت آینده باید در فکر در صدد برگرداندن اونوش باید باشیم. یکی فعلا انا همین رحمانوف باید قطعی عزیز ما قطعی نمو دخترکش دمو درون باشن. یگان کس ما یگان یعنی که محکوم به یگان کار نمیکنیم. تو جنایت کردگی نیست، یگان کس یگان کپت نمیگه. مثلا فیروزه جنایت نکرد، چطور تو باید او را جزاش بودی؟ اسماعیل جنایت کرد، اسماعیل جزا بودی. یعنی که زهیر جنایت کرد، زهیر جزا بودی. خب دیگر دمادی زهیر جنایت کرد، دمادی زهیر جزا بودی. او فیروزه خودش هم شدگیش میشوه. بسای عزیز ما تو باید بشنه نگاه کنه چی گپ میروه. چخیل گفتی گپا این جنایت‌های کردگی رستم و چخیل جنایت‌های کردگی یعنی که داماداش و دختراش میشوند باید با چشمکی سر ببینه. ای خدا عزیز ما را 150 ساله که تو اینکه همه ما همه عذاب کشدگی هم ملت با چشم سرش ببینه. پس برای این کار باید با تو کار انجام بدیم. در غیر این صورت زندگانی خوبه نه در داخل کشور داری نه در خارج کشور داری. فرزند در بدترین وضعیت، زن در بدترین وضعیت، مادر در بدترین وضعیت، همه نزدیکان در بدترین حالت قرار دارن. تو شرم نکرده ما تاجیکم تاجیکستان با پیش آخی با یگان جای دیگه میگفتم آخی ایزو بکش کجای میرم تاجیکستان کی با پیش کجاش با پیش میشی تو در خارج بدی تاجیکستان با پیش گفته کشته سای رود لحشت ور یک وطن دوست داره. این ملت زیایی، این ملت باید شعار برای این ملت فکر کنه. همه چیزا ما یعنی که وظیفه ما نیست که فکر کنیم. تو زیایی تو شعار فکر که برای این ملت یک شعاری که ما بتونیم او را رکلام کنیم و نمیتونم با او شعار همیشه باقی میمونه. برای من اگه شعر مثلا همین شعارهایی که مهم میتونن که مثلا من همین میتینگ‌های ایران رو تماشا میکنم با خدا قسم بسیار شعارهای عجایب میتونن. یعنی واقعا در شعار دادن مردم ایران نه مردم تاجیک شعار تیه نه مردم افغانستانی که هم مرده اگر گپ نمیزنه قطعی همین لینگ چخته تاجیک و ابشه دیگه یگان شعار نداره. خاک تاجیک ازبکستان که معلوم دیگه همین مردم ایران الله شاهد است این قدر گفته گپ دادن شعار یعنی که از توان ندارن باور کنید. البته یعنی که ما آرامیش میخوایم که در هر منطقه دنیا خداوند هیچ وقت یعنی که بی‌ثباتی رو آرامی را نیارد، حرج و مرج دهه کشور نیارد. ولی من از اول گفته بودم مبارزه بردن با کشور دارای ایدئولوژی داشتگی بسیار مشکله. ولی با رحمانوف ایدئولوژی نداشتگی چند ساعته همون کاری که در ایران شد 5% در تاجیکستان شود که رحمانوف نابود میشه. برای که رحمانوف ایدئولوژی نداره. ای مردم شما هیچ وقت رحمانوف قوت نتیه که این کاری که در ایران شد. رحمانوف هم ایران یا دولت دارای ایدئولوژی عقیده داره. دولت عقیده دار از دولت بی عقیده دار کاملا فرق کننده است. شما دولت دارای عقیده را من
نظام ایران در مورد اینکه چی گپ میشود گپ درباره این نداریم. گپ درباره دیکتاتور بودن، گپ درباره یا همش است، گپ درباره رفته است که نظامی که دارای عقیده هست، ایدئولوژی هست، اون نظام دولتی که بدون ایدئولوژی است کاملا فرق کننده است. این را هیچ وقت فراموش نکنید. نظامی که دارای ایدئولوژی است اون نظام شکستن خیلی مشکل است، ولی نظامی که ایدئولوژی نداره، رحمانوف ایدئولوژیش به خدایی است. هم مسلمانم هم نیستم، هم یعنی که اسلام، ما بچه مسلمانم حج رفتم، ما خونه خدا در اومدم نه که حجاب نکه، حجاب کننده ها گمراه گشتگانم، هم مسجد درست میکنه هم مسجد درست میکنه، هم یعنی که میگه قرآن چاپ میکنه هم میگه قرآن نخونی. یعنی نظامی که تماما ایدئولوژی نداره. با همون خاطر رژیم رحمانوف هیچ وقت شما در قضیه ها با یعنی که فکر نکنید که این قضیه یک قضیه مثلا عادی است، شما فکر میکنید که اون چه که در ایران شد در تاجیکستان، نه به خدا قسم 5% در تاجیکستان میشه. اگر رحمان فلینگوش بر وقت گفت گپا در درون کرپیچ نی بود، شما هیچ وقت بس عملیاتش نمیرسید، رحمان و نمیرسه بس عملیاتش. شما این دو نظام یک دیگر کاملا فرق کنه باید، یعنی که هیچ وقت شما نظام ها را به یک دیگر پیوست نکنید. نظام پولدار میلیاردر اون همون مادورو بود، گرفتنش برای ویدون کنه، برای که نظامی که خارجی تو را ادارت میکنه، خارجی تو را خلاورید میکنه، تو در زندگی یعنی خدا اون ملت را سرورید داد که تقدیرش به دست خیش بنوشت، با اون ملت سر و کار ندارد که دهخانش برای دیگران کشت، نفتش برای دیگران، اخرانی کشت دیگران، انا که اون خداوند کار نداره. گفتی علامه اقبال. ما همون خاطر همه وقت در این قضیه دقت بتیه، ترکیز کنه که چی گفته ایستیم و این دو نظام ها رو باید دیگر تماما یعنی که تشبیه نکنیش. این تشبیه هم نمیشه. اما این گپ همین اول سرشتگی توزیرم تهدید دارن. ما هم اول گپ ما گفتم این نظامی که به اعتقادی نظام عادی نیست. شما نظام های اعتقادی را از نظام های غیر اعتقادی فرق کنی، تفکیک کنی. نظام وقتی که اعتقادی شید اون نظام عادی نمیشه و برادر، برای که اون به عقیده هست. اینا من دارای عقیده ام، به پل کار دارم، زحمت میکشم، شو خونه میرم، برای که عقیده دارم که الله منو امر کرده است که در مقابل رحمان و ایستادگی که درست اعتقاد دارم و مصمم هستم مبارزه میبرم. یگان هزار مشکلات میشه، میگم بچه‌ها معاشت بگم ان شاء الله خدا معاشش ما رو میتیه. شما در راه الله معاشت میتیه. بچه‌م کار الله یا آدم دیگه مسخر میکنه که معاشت را میتیه. هیچ وقت فراموش نکیره. کارش میکنه الله هست که معاش میرسونه به هر شکلی. برای چی؟ به خاطر که من عقیده دارم. من آدمی نیستم که برای پول مبارزه برده ایسا باشم. من آدمی نیستم که برای یگان وظیفه مبارزه برده ایسا باشم. من مبارزه مصمم و تصمیم دارم که در راه خودش، در راه اعلای کلمه در مقابل رژیم دیکتاتوری که مردم ملت ما آزار داده است مبارزه میبرم. تمام نمیه مبارزه من. انا میرم مبارزه اعتقادی میگم. رحمانو باید بفهمی. تو باید بفهمی که من چی گفته ایستم. یگان نفر از نگاه اعتقادی حمایت از رحمانو میکنه در تاجیکستان؟ نه. یگان تبلیغ داره که از نگاه اعتقادی رحمانو حمایت کنه؟ نه. برای چی؟ برای که امکان نداره. یگان عقیده یعنی که حمایت کردن از رحمانو امکان نداره که یگان عقیده باشه، ایدئولوژی باشه و ایدئولوژی یعنی که رحمانو بتونه حمایت کرده. رحمانو یه آدمی توپویه، امکان نداره که رحمانو حمایت شود. اگر رحمانو جایزه گفت که پاش خیلی که ترامپ جایزه نوبل ندادن و زنه که دادن قهرش کرد، یعنی که دیده ایستادیم که چی گپ است، ولی اون نظر خداوند در پستی است. تا که گفت که پخته فلقم که بکشه تیا توپوی پتهوش نگیش که از دیگه نیستی، ما احتیاجش دیگر توقع نداریم. همین توپوی پتهوش نگی، توپوی پتهوش نگ معلوم است و این ایدئولوژی عقیده ندارد. یک دولتی که نظامی که اعتقاد و عقیده ندارد، پس دایی یعنی که یگان نمود خیلی امکان نداره که درباره رحمان هم کس کشه. یگان کس کشه برای رحمان نمیکشه کی خچ آماده که بزننش جانش گوز بره برای دوزخ. هیچ کس نمیکشه کشه برای رحمانو. یکی برای نظامی که اون به عقیده استوار است لبوی که جانش میراه میتیه برای وطنش. برای وطن نه، تو برای عزیز ما را حمایت کن لوزی که خطاب را بکشی نه، باید نکشی خطاب کشتی حروم بری. تو برای کلی اسب تکشتنی نه، تو برای یعنی که کلبرم رحمان فتکشتنی، تو برای عزیز مخ تکشتنی نه، برای گازیتخانه تکشتنی، برای زن رستم ختم کشی نه. پس فهمیده که منظور از نظام اعتقادی و عقیدوی از نظام غیر اعتقادی چی است. اینا باید بفهمه، تفکیک کنه. هر یک چیزی که برای ما و شما امروز در تاریخ شده است اینا درس هستند تا اینکه ما با موزیم ببینیم الله لیبلونا
آزمایش داره ما را. کدام آزمایش ما عمل صالح انجام میدیم؟ عمل صالح در مقابل همه اون چیزایی که نشون من داده است از الله. پس از ما تو عمل کرد لازم است. هیچ وقت نظام رحمانوف با نظام های اعتقادی برابر نکنی و نمیتوند شده. رحمانوف مخالف اعتقاده. اگر رحمانوف اعتقاد درس میداد، دین آزاد میگذاشت، مردم یعنی به یک شکل نگاه میداشت که خب ما با دین شما کار ندارم، به همین حالتی هم که بود، یعنی کلوبوی کس میگه با دین ما رحمانوف کار ندارم، خیلی پرزیدنت من شدن بگیره قبر مردش، من دیگه اون قبل نمیافتم بزنم. گفتم خیر روز میگه آخه دینم آزاده، خیلی یک ظالمه، خیلی توکلش به خدا که من خیلی کار ندارم، در یگون جای دیگه میرم. یکی منم مصمم برآورده هستم در مقابل رحمانوف قرار داده است. معلومه که برای چی؟ پس فهمیده میشه نظام رحمانوف یعنی نظامی یعنی که ایدئولوژی نداره. هر نظامی که ایدئولوژی نداره اون نظام میبند میره و امکان نداره نظام های ایستادند ایدئولوژی های درست داشتن، خب ظلم نداشتن، منظور با هست ظلم نداشتن مداوم بدن. ولی نظام دینی هم باشه که ظلم داشته باشه مداوم نیست. اینم فراموش نکنیم. باید دینی که ظلم داره اون نیست، ولی نظام بدین است همین اروپا، ولی از نگاه یعنی که عدالت اجتماعی وجود دارد. یعنی ما پا برجا است. دین تو زاده کسی کارت نداره. بطره روی دین اصور نیست نظام دولت، روی یعنی که قانونهای متمدنی یعنی که مدنی قرار دارد، ولی عدالت وجود دارد. تمام دولت آرام آزاد یگان که ظلم نمیکنه، تا پیش قانون همه برابرن. فهمیده سی؟ انا ایران گفته ایسیم نه رحمانوف دینی مردم آزاد گذاشت نه دنیای مردم آزاد گذاشت، هر دش از مردم زد گرفت. اگر همه جواز رحمانوف پدر مادر تا برق میداد، اگر رحمانوف کارت میافت هر ماه 5000 6000 یعنی که سومونی معاشت میداد، اگر رحمانوف زندگی تا در تاجیکستان تنج میکرد، پدر مادر تا 2000 2500 پنسیاش میداد، 1000 خلما میبرمدم داد میزدم، میگفتی حضرت بش که زندگی مو تنجه تی چی داد وای کرده یا برای پشتی کار برد. گفتم راست میگه خی زندگیش، گفتی که پر روز توری مرد راست میگه آخی زندگیش تنجه، برای چی جنگ کنه، برای چی روز برکنه خاطر رحمانوف، اون پرابلم نداره مردک. همین عبر عقل تکور فهم تو دنیوی تو دیندار نیستی مالش. رحمانوف دنیای تو را درست میکرد. اگر من یگون گپی گفته نداشتم، یا اگر رحمانوف دینی مردم آزاد میگذاشت، من مبارزه نمیبردم لیش. نه برای چی؟ برای که من خستم در مقابلی که رحمانوف دین ما تحقیر کرده است، رحمانوف در بالا دین ما پایمال کرده است، هم مبارزه برده استم. من آزاد، من دروغ نمیگم، من شیطان نیستم که مخیزم برای شما را فریبتون کنم بگم نه. من یا آدم میخیزم برای اینکه آزادی عمومی مردم میخواه. من آزادی عمومی مردم میخوام در عموم، درست، ولی در مقابل آزادی مردم عمومیش دینم آزاد باشه، درست. ولی فعلا من برای اقتصادیات اگر کشتشم، من نیسته که یگون، او اگر برای پل خودم کشتشم شهیدم. من اگر برای یعنی که پل من قتل دون ماله فهو شهید. اون کسی که برای مالش کشته شود یا برای عرض ناموسش کشته شود، پس اون معلومات. ولی هدف مبارزه من برای رحمان در مقابل یعنی که ارزش‌های دینی من پایمال است، من با همون خاطر مبارزه برده هستم. من دروغتونم نمیگم. اگر رحمان و بشرط دنیای شما را آزاد میگذاشت، من یعنی که دیگه مبارزه بردن مشکل بود. برای چی؟ برای اینکه یعنی که رحمان و خواهد دین مشکل کاست، خواهد حضرت ما 5000 معاش میگیرم، خواهد زندگی ما تنجه، خواهد عسکریش کس نمیزنم، خواهد یکون خیلی ظلمی دیگر وجود نداره، خواهد دین میگم معنی تمام مخی چی؟ خیلی میگفتم توکل تو بخدا. خیلی من نمیستم در تاجیکستان، در جای دیگه میستم، کار ندارم دیگه. یکی ببینه که خداوند رحمان و همین قدر خار ذلیل حقیرش که است که در مقابل تمام بود شدی این ملت مبارزه برده است. پس شما فکر داره که رحمانوف پیروز میسته یا اینکه بقای حکومتش ادامه پیدا میکنه؟ هیچ وقت نه، امکان نداره که این کار پیدا شود. نمیای درسی امروزه ما همی است. باید خوب بفهمه هر یک جوان این ملت که در کدام وضعیت در کدام حالت قرار داره شما. خب بیننده عزیز و گرامی، در قضیه برنامه گفتیم که الحمدلله برنامه ما اینه که از آغاز ماه ینور، ماه دکبر هم میخیل بود، منظور نوامبر هم میخیل بود، ولی از آغاز ینور به بهترین یعنی که خوب شکلی باید شاید الحمدلله انجام پذیرفته است. و برادرانی که برای همون مسئله 625 یورویی که هر ماه باید 4 نفر گفتیم بتی، اگر 125,000 روبل یعنی که یک برنامه
و 125,000 روبل دو، یعنی که همین هر ماه چند میشه 250,000 روبل، یعنی که برای اصلاح که نیاب خدیم است، یعنی که مهم هست که ادامه کارهاش به همین شکلی که از من روبرو کردم روبراه کردم به همین شکل ادامه پیدا کنه. یعنی که چرا به همین چیزی که باید حتما برسن خواهش میکنیم، یعنی که در همین قضیه کوتاهی نکنید برادرای گرامی. مثلا خب این برادر دیگه من در قضیه یک برادر دیگر در معاش بود که الحمدلله یک برادر دیگر بازم میگم پیروز شد در مسئله معاش که هر ماه میگم من معاش یک برادر کارمند اصلاح پرداخت میکنم که این خیلی یعنی که برای ما یک نفس تازه بخشید که دیگه کار یعنی که پیش میره. سو یک برادر دیگه هم تاری پیدا شود دیگه در مسئله معاش یگان مشکل پیدا نمیشه. انا که در مسئله این دو برنامه را به شرط ما شکلش اگر درست کنیم به بهترین برنامه تقدیمتون میشوند. خب کوشش کنید یعنی که بتونید که 4 کس 125,000 روان کنید، میتونه که 4 کس هم میرشه، میتونه که مثلا 10 کس شه بگه که ما این میره 12 نفر میشیم میره ما انجام میتیم، ولی از یک آدم باید بگیریم، ما 12 آدم گرفتن نمیتونیم. مثلا بود 10-12 آدم دیگه بگن که میره ما میتونیم انجام بدیم، ولی استابیل نباشد که ما هم بتونیم روی همون یعنی که پلاگت سکنیم و کارمون انجام بدیم. در مسئله پیپل یگان گپ توضیح را نشده است بچو واقعا یعنی که زحمت بکشید در مسئله قضیه یعنی که پیپل تو اینکه اون چیزی که برای ما لازم است کمک‌های خودتون رو برسونید توسط پیپل. خیلی پیپل از ینوار تقریبا یک بار 8 یورو اومد است، یک بار دیگه از بچهای امریکا اومد، تمام دیگه یعنی که واقعا بسیاری از چیزای ما توسط پیپل پرداخت می شود که یعنی که کاملا دیگر یگان خیلی پرداخت نشده است. پس خواهش میکنید توسط پیپل برادرانی که در هر منطقه هستید کاراتون انجام بدید، در امریکا، در اروپا، در روسیه، در یعنی که انگلیس هستید، در ترکیه هستید، در نیوزیلند هستید، هر کجا که هستید یعنی که زحمتمون رو باید بکشیم تا اینکه ما یعنی که برای مبارزه بردنمون زحمتی خودمون رو باید بکشیم. هر یک برادر مبارز اگر بگه که من خودم مبارزه نتونستم برده ولی برای مبارزه همین کار ما انجام میتیم، باور کنید خیلی کار پیش میره. تو مبارزه نبر، تو زندگی داری کار خطاب کبره در مبارزه سهم تبگی، باور که الله برکت هم میتید خود هم میبینی که چخل یعنی که پیروزی را الله سبحانه و تعالی وقتی از اخلاص ما و شما میتونیم که یگان کاری انجام بدیم، الله سبحانه و تعالی ما و شما را چگونه موفق و پیروز معید میکنه. خوب بیننده گرامی تا اینجا بخش اول برنامه ما به پایان رسید. 501 نفر در نظرسنجی الحمدلله اشتراک کردن و 351 نفر و میتونیم بگیم که برنامه گذشته دیدید که 600 چند نفر یعنی که لایک های خودشون گذاشت، هم تنج هم خوب، یعنی نشری برنامه است. این برنامه یک برنامه آگاه کننده است. پس همون 1400 نفری که هستید لایکاتون رو بگذارید تا سبب بیشتر شدن عددی بیننده و برای نشر شدن برنامه یعنی که کمک شود. کمک شما بعضی که از دستون همین کار میاد همون لایک انتشار برنامه است که دیگر تلخ کف شدن بس رحمانوف در تای درتون ایستادگی نیست. همتون با همون نام‌های دیگه که هستید یعنی که در یوتیوب و در همجا هست. ما هیچ کسی یوتیوب و فیسبوک نگفتم نشرمون اگر با نام فامیلی خودش باشه. چرا؟ چون که لازم نیست لایک موندن شخصی که در یعنی که فیسبوک هست با نام فامیلی خودش است. تنها دیدن ببیند بروید، تمام اون مهم نیست دیگه لایک موندن او. ولی در یوتیوب برای گذاشتن لایکاتون چی است یعنی مهم است. چرا؟ چون اون سبب بیداری ملت، سبب یعنی دیده شدن افراد دیگر می شود. در نظر سنجی از رحمان و رژیمش چقدر خسته شدید خیلی زیاد تیز عوض شود. 94% 6% خسته نشدم چون با اویم یعنی با رحمانوف 6% مردم بوده خسته هم نشده بوده چون که با رحمانوف بوده 6% مردم. 94% مردم خسته شدن مرد رحمانوف تیز میخوان که عوض شود، ولی 6% میخواست است که با رحمانوف بوده و میخواست است که رحمانوف یعنی که در وظیفش باشد و یعنی که کارش دوام بده. خوب برنامه آغاز برنامه‌مون تا همین جا بود، یعنی که ان شاء الله شروع میکنیم با قبول زنگ ها و برادرانی که امکانی دستگیری دارید توسط پیپل هم میگذارند، رقم تلفن واتساپ هم بگذارید تا اینکه یعنی که کدومی که زنگ بزند مرحمت زنگ خودش بزند تا اینکه ان شاء الله برنامه را شروع کنیم. فعلا یگان نفر هم در یعنی که واتساپ
در واتساپ نیست هیچ نفر، نمیدونم ندیدیم، ولی در یوتیوب فعلا یگون نفر نیست برای صحبت. مرحمت در چی میگن اگر امکانی وارد شدن داشته باشه در هر منطقه‌ای که هستید، یعنی که صحبت کنید انشاءالله. ما فعلا گپمون تمام شد و منتظر دخول برادران در برنامه هستیم انشاءالله. بله مهاجر بله مهاجر صدای من است؟ مهاجر خب سلام. سلام علیکم. صوت خوبی است کاموتی هم صوت. الحمدلله خوبم برادر. مسئله که نمیاد 2 minut پیش در تمامی مقصد چیو گرفت زده تاجیکستان چی میگم ای آب و برق و همشهرهای خمونه در مقصد پونی گرفت زده و برای هوای نظر دادنی بدم. خیلی خوب بفرمو نظر تا گوش بکنیم. مثلا شما گفتین که جناب باید 6000 در شما ویدیک تیا در سری هر یک آدم سویتا باید تیا так بله هم خیلی گفته همین خیلی گفتم نه همین خیلی باید بکنه حتما 7000 باید بتیا 6 تا نه 10 تا بتیا باید. بله 100%. برای چی حاضر هم برای چی حاضر همیون نیست؟ برای که میادزدش قطعی اویله به حساب بکنون رو بکنون یگان چینا متزغا باشد شما فکر کنید که همین در سری مردم هیچی نباشه. فهمیدین؟ وقتی که تو ای سالی 90 مینیموم 10 سال تو جنگی внутренний بودی، جنگی وطنی. فهمیدین؟ تو سالی 2000 بعد سالی 2000 تا قریب 5 سال 7 سال جنگایی که هی نو قشلاق با قشلاق یادیشون به جمعه گرفتن. دو فهمیدین؟ سوهای معروف در اینجا همه بس نگرزک تو 2097 به جنگ تو 2000 گفتی گاب نیست تو 2050 گفتی که اگه قشلاق با قشلاق جنگ بود اوش هم تنج کرد. 2005 تا 2025 چند سال شد؟ از سال 2005 تا 2020 سال در همین جنگ جهانی ده بین آلمان و کجا جنگ شدگی بود؟ کامیرا میتونی من بگوی؟ من شما نستاد باید گفتم میتونم کدام جنگ جهانی ده؟ جنگ یکمی جهان سال 1939 تا جنگ دومی جهان 1939 تا 45 در حالتی که انا که بیامد چیسته انا شما وعدتیت که 1 minut اکا جهانی دوم برادر از سال 45 بله خب با بعضی چیزا از سال 1939 شازده مایده اوهیسته از سال 1940 تا 1945 زد گرفتم و من هدف مسکی منظور جنگ جهانی دومه که 5-6 سال بگذار از 39 بگه تا 45 یعنی آلمان با اروپا با امریکا با شوروی با تمام دنیا جنگ اعلان کرد. درست یا نه؟ جنگ شد چند قدر بمب در بالای گرمانیا چند قدر بمب ریخت؟ سوال چند قدرش نمیدونم نکیم همه قدر میدونم که اگر شما همون سال با طور اروپا پولنی گفتی و سامالیت کردیم میگذاشتیم اروپا پولنی بگیم با زمین یکسان بود خاکستر چی میگن خالی فهمیدین سال 1945 جنگ تمام شد اکوپاسیا کردن آلمانا اکوپاسیا نیست میشه که بستولی راست منشه این خشب پولشا گدانسک انا که شهری چی نام داره اونا قریب فرانسیا قریب گرانیسه فرانسیا چی نام درست یک منطقه که بین گرانیسه فرانسیا و فقط میره میگذره میام شنو صبح کم خدا قرارش هموجا
او را فرانسه گرفت اما یعنی که استراسبورگ آلمان گرفت، گدانسک پولشا گرفت. خب دیگه تای تقسیمش کردن، گدرش کردن، کردن ایتالیا روسیه بود. همون دولت در مدت 10 سال پره با یک دولت پیشقدم دنیا شد. یگان دولت پیشقدم دنیا شد دیگه نیست. میدونین امیرا برای چی؟ همینو ما شما را چی میگم که فینانسی رو باید دولت‌های پولی اروپا را کی کردگی. فینانسی رو باید در جنگ دوم جهان دولت‌های اروپا را پولی امریکا کردگی. امریکا جنگ یکم جهان جنگ دوم جهان را وافشه گفت که در وقتی که سرنی آسیا و آسیای مرکزی و همین وست اسنگ در اینجا یادگارشون در جنگ میشیدن در اروپا پورچ چرچیل و بریتانسو پولی اروپا را یا مینوت گوش خیلی گپای تو فایده ندارن. یعنی من گفته اعتقاد خودت بس خیب گوش که به اعتقاد خودت از سال 2005 تا 2025 رحمان و فلان زن شک پدنالت قپیده گفتی گپا یگان خدمت نکرد. یا پرسپکت عینی رودکی را ایرپورت تا بدن اساس تا جایی که دخترش شپیلی ویلی میکنن اوم تا درست کر خشرو کر یا تروبا را روز کرد فلان عزیزمو یا تا دیگه گفتی گپا او برای ما رو چی در کردن؟ برای ما را وزارت معارف نه شما خپت میدونم تو اینکه اگر خپ کنی گوش کنی میمونم گپ میزنی. با بدترین وضعیت ما را آورد قرار داد. وزارت معارف امکان نداره وجود ندارد. فساد زده ترین وزارت در تاجیکستان. تمام گفتی گپ ساحه‌های تاجیکستان فساد فلج. تمام بیزنس تاجیکستان در دست اویلا انتی مونوپولسکی کمیته یا که همون بخشی که برای نظارت زیدی یعنی که همین مونوپولیا دارن زیدی انحصاری دارن بچه اکش گرفته است مونده است اسلام الدین تو مردم چی یگان بانک در تاجیکستان غیر ای بانک افراد اویلا نیست. سپیتامین بانک مردمیه یا بانک جمال الدین آزاده از یک تا میگم میرم اوریون بانک مردمه یا اینکه بانک دولتیه یا اینکه بانک حسنه بانک زرینه بانک اویلا رحمان فای کدام شب بگم دوشنبه سیتی بانک مردمه یا بانک رستمه بانک تو یعنی که ده ها بانکی دیگر به خدا قسم که گفته که ای اروانه ای پروانه ای توحید بانک از نمیدونم یعنی که سپیتامین لو زدگی همه همینا بانک های اویلان یگان نه بانکی دیگه غیر امانت بانک دیگه نیست. یا تا اگر اینوست بانک بود گفتن چیکارش کردن تاجیک صادرات بانک بود چیکارش کردن همین قگاپورا که عقل داشته باشی که نفهمی که همین آدم دولت پر در دست اویلای خودش داد یگان نفر دیگر را نماند کار کنن. هر کسی پلدار بود با زندانش کرد کشتش بدرغش کرد پرابلمش کرد. در آهن باید 6 میلیارد مصرف میشید 12 میلیارد مصرف شد با پل در کره پدنالت. ازبکستان در 2 میلیارد دلار با یعنی که ایس روز کرده است بانک اتم یعنی که همین چیزی تولیدی گسی اتمی روز کرده است 9 میلیارد مصرف کرده است. حالی هم با قریبی یگان گپ شدگی نیست. قصه قدیما افسانه دی بیزانتیک نقل کرده است خدا. یک مینوت چی همینو تو همین یگان بانک در تاجیکستان یا که غیر اویلا رحمان باشه مرحمت همه گپ الف اسخاطا بانک الف شخصی ای بانک اسخاطا خیلی دولتی ای سپیتامین هم توج دولتی ای اورنگ هم پوش پولی دولتی ای سیتی دوشنبه سیتی هم دولتی ای سپیتامین بانک هم دولتی ای همه همیا دولت در دست رحمان و فای در دست رحمان و فای زی بچه وقتی که یا مینوت شما ما یگون چی درون دو فستم یا مینوت ما شما را چی میگم الو ما شما را چی میگم در حالتی که در همه اوریون بانک دوشنبه سیتی فهمیدین الف در همین لو اورنگ همین چیزی که گفته سینکو اگر در همونجا متخصص نباشه چه خیلی هم باید پیش میروه شما میروه بگین یعنی که گفتنی که متخصصی وطنی هم اینا نگاه کنید برای چی خوزیدنی همه خیتوی ترکی میاد در تاجیکستان کار میکنه فهمیدی متخصص 30,000 دلار میگیره 3,000 دلار میگیره فهمیدی وطندارای ما 700 دلار
سبب برای کی نیست متخصص. این همین شما برای این آدمایی که در این یا حیات مردم ها زرازید میکنین فهمیدین با جای اون که برین در همون قشلاقتون در همون مکتبتون ساتسم و اقلا در یه جا چی میگن مکتبو دا اینویسی باید کنین که بچه هم بخون متخصص شد فهمیدین. بس برای چی من شما نمیخ برای چی من برم 100 سوم اینوستیسیا کنم. من همینجا یعنی که کودکای من میخونه یگون بر در حیاتم یگون اینوستیسیا در یگون مکتب نکن. در یگون مکتب اینوستیسیا نکن. در حیات در دو حیات نمیتونی برای ما یگون شهروندی کشور آزاد اینوستیسیا در مکتب وزارت معارف نمیکنه. غیر از دولت تاجیکستان حتی ازبکستان و قرقیزستان هم اینوستیسیا نمیکنن در مکتبشو. قزاقستان، قرقیزستان، ترکمنستان اینوستیسیا نمیکنه. غیر رحمانوف راه مردم میسازه، بنگاه تیبی را مردم میسازه، مکتب مردم میسازه، دختر مردم میسازه، پلی یعنی که معلم را بجای اینکه وزارت معارف بتیه زشتکه و بهار ای معلم را ای طلبا گرفته ایسان. تو چی گفته ایسای آخی؟ ایزو نمیکنه. ما شما را هرچی میگم همین پروست دار همین قبول که من چاپلوسم تمام دیگه. چی میگوی آخی تو؟ چی میگوی؟ بجای این که بگرد که همین کوشش دوره که مردم 100 سوم نتیه در یگان مکتب پل نتیه پل مانده رحمان و فلان عزیز ما بگیره راستش کنه. در پریزیدنت باید راستش کنه. نمیتونیم از فر خالی کبرا ما مهم راست میکنیم مکتب نکردیم بعد بگه نکردی. راه مردم باید راست کنه یا دولت کدام دولت دنیا در افریقا دیده که مردم راه راست کنن. در افریقا دیده کدام دولت افریقایی در مردم راه راست کنن لیده اونا. ما شما را یه چی میگم او مردم ندارن. 60% آب آسیای میانه در تاجیکستان های 60% او مردم کافه خورده است. مردم به برقن. افغانستان برق فروخته است. برق فروشی برق به افغانه برابر مردم تاجیکستان اهالی کردگی رحمانو 100 سومون زیاد میکنه معاش مردم در حالتی که گفتی گپات در برق قیمت میکنه در مردم پرابلم میدوزه. این گپو را تا ای افندی نقل نکمورا و میگه 100 سوم میگه متخصص بانک رحمانوف میگم بانک اویلا میگه متخصص. او رحمانوف متخصص نیست خودش نه بچهش متخصصه نه دخترش متخصصه نه یگانتش همین جمالدین بود که در بانک ملی موندشه اوجا گرفتش معاون بعد گفت گپا پرابلم کنی بود گرفتش تمام آزاده گشت از کلی از پوفکا. کی متخصص؟ شمسرا متخصصه، زهیر متخصصه، کی متخصص؟ کدام متخصص؟ حسن اشکنبا متخصصه، سامان متخصصه، کی حدش متخصصه؟ این مردم با فرزنداشون درس خوندن. متخصص میگه من کار کنم. چی گفته ایسایت؟ ایزو نمیکشی؟ ما ایزو ساعت فویزه میکنم شما باید ایزو کشین که مردم ها زرازید میکنم فهمیدین؟ ما ایزو بکشم برای اینکه اوتای ترا پل نته من ایزو بکشم برای سویت اوچای ترا بکشم من ایزو بکشم برای اینکه دینی اوتا تنمونه که تو آزادانه عبادت تا بکنی من ایزو بکشم کی من برای چی ایزو بکشم؟ انا ایرا چوپلو دیگان منود تو دیگه فایده نداره قطع گپ زدن. همین انسان وقتی که میبروی گپ میزنی تو یا به هر شکل گپ زکی یعنی که گپی تو معنی داشته باشه. بله اونی بچه. السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بله. تنجی سازی بابی جانی ما سلامتیت خوبه. سلامت باشید. سلامت باشید. بابی هم خیلی چوکپوسار بر پدرشون نعلت همیار ندرور دفشون کو زمین اول تو جگر خورده سه در غریبی یکی باشه برآمده توی اوچش نقل داره. مهاجرا در روسیه خون خورده سیان ای ماه ینوار دوینای سوینای کرده همشون قین کرده سیان زندگی خلقا. بله باور کن جان به حد زندگی خلقم تگی قرتق آوردگیان دیگه خلق زندگی کردن نمیشه دیگه هر یک نفس تا نظارت میکنن بابای دوملو شیرمردای یوون نیسته دیگه چی شیرمردای یوون؟ شیرمردای یوون هستن الحمدلله بچه‌های یوونی خیلی از زیادن الله برکت شما هر یا شیرمرد یوونی کی نامه ها نیست دیگه یوون نامه ها
های ننوشته ایسان نامه ها اکنه که بچه های اون هستن الحمدلله، ولی های نامه که ننوشته چکرتون کنند دیگه значит همه تینجای بابی جان یگان ورتی نیستم. من نصیب باشه به قریبی تاجیکستان میرم، من به شما علاقه میبرم. من انشاءالله شک به شک هر یک تاش میگردم. من نامه کرده بر شما روی میکنم، شک به شک هر یک مقام داروش. های گاب نزا اگه کی بوای اوزد نشناسن گاب نزا که اوزد نشناسن رکورد تاپ مرا ای اوزو میشناسن، ای صورتو میشناسن. من فقط پیش الله آدمی راست باشم. من دیگه ای جانم سر شدم بابی جان، به خدا قسم. زندگی به حد خوب قین شده در روسیه. من نصیب باشه هفته دیگه بیله دورو میرم. من انشاءالله با شما در تماس میبرم. پول نگاب زنه چیکار کردن در کار معلومی کار بر میشن دیگه. تمام انشاءالله انشاءالله. سلامت باشید. شیر بچه‌ها یوان سوس نباشید. بچه‌ها همش خستان در کار دیگه. وقت خستان مون دیگه اگون وقت نمونده. بله سلامت باشه. بچه‌های یوانی الحمدلله هستن، بسیار بچه‌های مخلصن. الله همه تا حفظ کنه و خداوند برکاتون بده. بهترین برادرها داریم بچه‌های یوانی، ماشاءالله بهترین برادران در همه مسئله است. دروغ نمیگن. باور کنید بچه‌های شوخن، مردم یوان شوخ طبیعتن، ولی واقعا هم بهترین برادران، بهترین بچه‌هان که یعنی من تری چی میگن تری بچه‌ای که گپ بزنن نک ندیدم. همین خصلت مردم یوان واقعا هم یک خصلت‌های مردی جوانوشه که همین گپی که میکنم قرا. بله بک صبر. دوملا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ان شاء الله امیدوارم که ساز سلامت هستی ان شاء الله. موضوع رموندی که از رحمانو خسته شده و کنه یک همه موضوع تا سحر یکی در یوتیوب در اومدم که دیدم یک خندم گرفت. یک چیز به یادم آورد، همین دوره‌های جنگ جنجال و گرسنگی مادرامو فقط دمو اوربریون سحری میدادن. مو دیگه هم اوربریون هم دیدیم، همین خیلی لرزمو میگرفت، همین خیلی زده بود. همین هر سحر اوربریون دیگه هم خیلی بیزار شده. این رحمانو مثل هم اوربریون شده که با خدا قسم در همین یوتیوب میرم ورق میزنم یکی همین سخنرانی میرم با خدا قسم پایونش میکنم. دوملا همون خسته کننده، یعنی آدم خسته می‌کرد. ما در دوام 34 سال حکمرانی همین رحمانوف خیلی نمیگیریم 10 سال جنگ جنجالا و کشمکشی‌ها، نه استقلالیتی انرژتیک داریم، چراغ نداریم. خب یا یک کمک ایرا میگیریم دیگه که استقلالیتی معارف نداریم. این دیروز بچه‌ها جوانای سن سال 18 15 ساله با یک دیگر کارچزنه کن یک دیگه شکشتن. این هم نشانه به معارف بدن ما در دولت است. این خیلی زیاده، یعنی استقلالیت معارف نداریم. استقلالیت امنیت تخ و تخ شد. پیش پوتین رفت او بچه ها که کشته بودن گردن زنگ گویا که گناهگار ای. پوتین گفت که ما در مرزها را نگاه میکنیم. نگاه کنیم بچه ها. ما یک گفتم میگم به خدا قسم این نفری که ما پیشواش میگیم نمیدونم اساسگذار صلح و وحدت پیشوای کائنات ملتش میگیم، خدا شاهدیه، ما خدا را باش یاد میگیریم، با همین قسم خوردن ما گناهگار میکنیم. خدا همین آدم با همین فامیلی داره فقط داره ما را تجاوز داره، روی را در اصل 21 داره ما را تجاوز داره. خاموش ایستادن ما، ملت خوب بودن ما، انمی ما را آور به انمی انسانات توغری کرد که همین ما را تجاوز کنند. این مردم خاموش نسته بخزید یا ای حقوق ای همو چیزای منابع طبیعی که داره ما در همون جمهوری از همون حفاظت کنه، طلب کنه، ای تیلاتو طلب کنه، ای کمرتو طلب کنه، ای نمکتو طلب کنه، از کانای نمیگم سرمه و آلومین اینو طلب کنه. یه پیستوهایی که خداوند برای مردم داده بود، این پیستوها استفاده می‌کنن، پیستوها را گرفتن شخصی کردن، جاهای چراگاه‌ها را گرفتن شخصی کردن. توالت میره دگه خودت باید در امضا مونی در فراز که گه میکنی بچو زنده شه توکای همین محمد اقبال خود دروغ نمیگه. ما مجبور نیستیم که بخزیم در همین جا خدمت در ما هم پدر مادر یار برادر فرزند داریم. ما هم میخزیم نمیخید گپ میزنیم، بخزه گپ زنه، هر کدوم تو گپ زن شه، گپ یاد بگیره، خاموش نبسازید. حکومت چنده که خاموش شده همون تا آواز تو کشته میشه و صدا تو خاموش کرده میشه و یعنی دیگه در یک حالت قرار میگیره که نمیدونه چیکار کردن تو نمیدونه دیگه در هر کاری که میکنن یا کرده ایستادن. همین حاجی چی کاری که از دست شومیک میکنن،
چی کاری که می از دستشون میکنن. کشته میشیم ما، زندانی میشیم، یکی روز میرسه که ما ای همین ظلم ستم آزاد میشیم. اگر ما هم یک گپشیم، هم یک فکر و هم یک نظر داشته باشیم، بیا یک جا شیم، همین نه کلوبید روزی خوش داری، نه پومیدید روزی خوش داری، نه خوجندید روزی خوش داری، نه رشتان زمین روزی خوش داری، نه دوشنبگی روزی خوش داری. همین 500 همین 5000 100,000 نفری که در دوشنبه در اطراف همین دزدا و یعنی غارتگرایی که ما را دارن غارت دارن در اطراف همی ایستادن، مثل همون سگای گرسنه و کم کم برای هوا که میتیان دیگه از قفای هوا میروند. همین ها سیر دیگه باقی مانده تو همه رو سیاه و خاک بسر خاک بدر در بدره. همه تو از من سر کرده تو اخیران مو بخیزه از حقوق خود دفاع کنیم. یه مردم نگاه کنه که ما آمار ازبکستان نشان داد که در دوام یک سال 250,000 شهروند تاجیکستان از درون ازبکستان سفرهای خارجی کرده است. این منطق پول پیسه که ما باید در هواپیما و در قطاره و در تاکسی و در خوراک‌ها و رستوران تاجیکستان چیش کنیم، از سببی که ایو دولت مونوپولی کارگرگیان نرخورا رنگی که بخوره کم چونشو چنده که هم گوزشو میبره پسات همو قفسش میکنن چند قای بخورش همو تا مردم شیدن رو با دولت همسایه آورده ایستادن. نمیره یا برخ تو به فکر کنه محمد اقبال گوش نکنه. خطو اقتصادیون خطو با خودم همیار دنبال سرفران میرفتم. اویستا میستم نگاه میکنم همین آدمی گاو باشه همین میبینه همیورا. در کار نیست که تو معلومات عالی داشته باشی، تو نمیدونم امریکا را تمام کرده باشی یا که دولت‌های خارجی در خونده باشی. نمی آدمی اگر به سوادی عادی هم باشی باید همیورا با چشمت بینی. همیورا باید بینی. خواهش تو میکنم نبروی دایجا چاپلوسی نکنی، از حکومت پشتیبانی نکنی. هر کی از همین حکومت پشتیبانی میکنه من او را حرامزاده میدونم. یک حرامزاده است که از نطفه نمی حرام به دنیا آمده است. برای که حکومت دارد دینی طرف زیر پا برد سوال برده ایستاده است، طرف از خواندن دینت محروم کرده است، محجوتات محکم کرده ایستاده است. کو یک دیسکوتک را جاهای دلخوشی و جاهای کامپیوتری جوانا را برای محکم کرد، برای که حرامزاده ها اینجا پل میگیرن ای مردم. جوانی 14 15 ساله یک دیگه کارچه میزنن و قتل میرسونن. این همی آخری تطورا که در عالم شروع شدگی نفر آینده نوبت رحمانوف باشه و ما هم در درون وطن این جشن بگیریم و نگذاریم که دیگه این ظالمی خانمانسوزه که وطن ما را فروخت، وطن و شخصی گردانید. هر کاری که میتونه کرده است، جوانای و نفرای با سواد با فرهنگ با مدنیت ما را برد در زندان ها شیناند. ما میخواهیم که همین حکومت سرنگون باشه، نفسهای اخیران و سالهای اخیران همین حکومت باشه. ما یک حکومت یک دولتی عادلانه میخواهیم، در دولتی که حداقل همین تاجیکی که در دون دولتی خودش گیره یا پاسپورت گیره با سری بلند برابر پاسپورت تاجیکستانیشه، همو چیپی همو دولت یا که همو چکی همو دولت چنده همو قبض پورا بگیرش با سری بلند برابر چریز نشوه. اگر در دولتی آینده که ما اگر دولت چریزی شده یعنی که با پسردنی که نمیدونم با همو رحمان فر نداره که دولت قلابی شد، من در روی همو سر اولین آدمی که میبره گام میزنه من میبرم در روی همو خیلی سرداری دولت هم خیلی حکومت دار توف میکنم. یا دولت میدوزیم که همین تاجیکی همو دولتای ازبکی همو وطنای نمیدونم روسی همو وطنای همه حقوق همه یک دیگر یک جویا باشد. کلابی از رشتی فرق نکنه، رشتی از خوجندی فرق نکنه، پومیری از دیگر همه باید یک دولت ما بسازیم که دنیا بیاید دولت ما را بینه حواس کنه. این طرحه که یا بلوگر بره در پیش 25,000 دختر تاجیک ببره رقص بازی کنه. باید بلوگرها ما را ظاهر کنه که ما را اجازه بده در وطن تو بیایم تماشا کنیم. انا میته باید دولت ما بسازیم. خداوند لعنت کنه رحمان و خداوند حکومتش سرنگون کنه. همه کسا در کنار بچهای مخالفین باشه ان شاء الله که یا یگان سخنشو زیدی نه دین شما نه زیدی نفس شما نه زیدی فکر شما، یا فقط فکر چیشو برای ملت و خدا قسم رحم شفقت که یا نسبت ملت خلق دارن اگر همین مادرامو داشته باشد. همین را گفتنی بدم داملای عزیز با اجازت میرم ان شاء الله که با در چیای گم میام داملا داغو برده حق بارک الله.
خب بله برادر عبدالله سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خب بله برادر من انشالله که برمیگردم نماز میخوانم برمیگردم. بارک الله فیک. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز، البته برنامه همین است که در طول گویم که 35 سال مردم تاجیکستان از این رژیم ظالم خسته نشد، مانده نشد. البته که کلی مردم تاجیکستان از این رژیم خسته شدگی است. میخواهد که یک رژیمی جدید نو بیاید که ارزش‌ها، عنعنه‌ها، عرف و عادت‌های و فرهنگ و تمدن این مردم، این ملت، دین این ملت، شرف و ناموس این ملت برگرداند. البته این مردم خیلی خسته شده هستند. دیگر گویم که با کجا داد زدن، گفتن، کمک طلب کردنشان را نمیدانند. فقط یگانه نفرهایی که میتواند به این مردم مظلوم تاجیکستان کمک کند مردان و زنان شجاع این ملت است. غیر از مردان و زنان شجاع این ملت یگان نفر یا یگان دولت یا یگان سازمان به این مردم کمک کرده نمیتواند. آینده این ملت، آینده مردم، آینده نسل جوان این مردم، این ملت در دست من و شما است. باید که ما آواز بلند کنیم. ما گوییم که بس از ظالمی، بس از غارتگری، بس از تجاوز، بس از قتل، بس از غلامی بروز. برای چی من در آخر گفتم که بس از غلامی بروز؟ هفته گذشته اگر خطا نکنم تقریبا 3-4 روز پیش در همه رسانه ها پهن شد که از یکی ژورنالیستان روس ولادیمیر سلاویوف برآمد چی گفت؟ ما چه خیلی که اصلاح کردیم در اوکراین، هزارها مردم اوکراین کشتیم، ما میتوانیم که همین عمل، همین نسبت چه دولت های آسیای مرکزی یا که آسیای مرکزی مینامند با نسبت اونها کنیم، اونها را قتل کنیم، اونها را چیکار کنیم؟ تابع خودمون کنیم. برای چی این سخنها را گفت؟ برای آنکه امروز ما میبینیم که کمی بین آسیای مرکزی و امریکا و غرب رابطه خوبه گویم که برای منفعت خود غرب است، لیکن رابطه ها چی شده استاده است؟ سازشنامه ها شده استاده است. از برای همین امروز میگوید که خطر بزرگ آن چیزی که در اوکراین است این قدر خطری ندارد. اگر که آسیای مرکزی از دست ما رود این یک خطری بزرگ است. باید که ما چیکار کنیم؟ برنامه‌ریزی کنیم نسبت آسیای مرکزی. بعدین از یکی دپوتات های روس میبراید وقتی که همه بسیار گویم که ژورنالیستان در این مسئله یا که سیاستمداران در این مسئله نسبت سخنهای سلاویوف چی کردن؟ تنقید کردن این سخنها را، گویا که این حکومت ها آسیای مرکزی، این دولت ها همه آزاد است. بعدین یک دپوتات روس میبراید میگوید که نه، میگوید اینها آزاد نیستند. میگوید سالها این چی وقتی که بعدی گویم که فاش خوردنی دولتی حاکمیت شوروی SSR اینها چی نکردن؟ رفراندوم، با واسطه رفراندوم از چی؟ از همون گویم که از داخل SSR نبرآمدن. اونها آوازدهی بین مردمشان با واسطه آوازدهی از چی؟ از دولت شوروی جدا نشدن. از برای همین تا حال این دولت های آسیای مرکزی و دیگر دولت ها، حتی که ارمنستان و اوکراین و آذربایجان و دیگرها چی میماند؟ زیر مستملکه ما میماند. میگوید میفهمید؟ یک دپوتاتی بلندپایه روس این سخنها رو میگوید. لیکن ما دیدیم که از جانب ارمنستان از یک نفرهایی که در وزارت کار میکند برآمد گفت که این اشتباه است. از یک گویم که دیرکتورهای دانشگاه ازبکستان برآمد چیکار کرد؟ مقابل سلاویوف گپ زد. ما میبینیم که نه زیایی تاجیک نه از حکومت تاجیکستان یگان کس یگان سخن در این مسئله نمیگوید که ای سگ وفادار پوتین، ای بدبخت، ما چی هستیم؟ صاحب استقلال هستیم، این وطن ما است و مستملکه روس هم نیستیم نمیگوید. میفهمید؟ همه خاموش هستن. چه خیلی که
صد بارها بالای تاجیکستان یا که نسبت آسیای مرکزی از جانب دپوتات های روس گپ میزنند، این حکومت خاموش است. یگان بار نمیگوید که چه خیلی که در همون کنسرت و همون ایدها یا که همون لگنبردارهایی که به همین حکومت خدمت میکنن میگوید ما صاحب استقلال هستیم، مقابل دپوتات های روس، مقابل ملتگرایان روس، مقابل ژورنالیستان روسه که امروز همین گویم که ایده امپریالیستی رو، مستملکه داری رو چیکار میکنن؟ پهن میکنن یا که ترغیب میکنن، در این مسئله خاموش هستند. این چی رو نشان میدهد؟ این نشان میدهد که تاجیکستان در حقیقت مانند قرقیزستان هم خاموش بود، ترکمنستان هم خاموش بود. چی است؟ در زیر مستملکه روس است. حتی که جسارت پیدا کرده نمیتونن که براین گویا که بس از اینقدر گویم که ما رو بی عزت بی شرف کردن. چخیلی که رحمانوف در استانه برآمد در پیش پوتین گفت ما را حرمت کنید، ما را عزت کنید گفت. و چخیل وقتی که یک ژورنالیست عادی میبراید میگوید که ما چیکار کنیم، باید که برنامه‌ریزی کنیم برای اصلاح در آسیای مرکزی. حکومتی تو نماینده های حکومت، ژورنالیستان، سیاستمداران همه خاموش هستند، یگان حرفی نمیزنند، ناراضگی خودشان رو بیان نمیکنند. بعدی رحمانوف میگوید که جوانان آینده چی است؟ ملت هستند. این یک شعار است که امروز در بین مردم تاجیکستان پخش شده است، کلا بسیارتر در بین جوان ها. میبینیم که در مرکز دوشنبه چی میشود؟ صدها نفرها از دود انگشت جوان ها با مادراشان میمورند. یک دو روز پیش از یکی ورزشکاران تاجیک را محمد علی صداللهیف را چیکار کردن؟ با کارت زدن کشتن. بعدی میبراین چی؟ باز بعضی بلاگرها، باز بعضی لگنبردارها میبراین چی میگوین؟ گناهکار کی است؟ گناهکار پدر و مادر هستند که چیکار کردن؟ به این کودک‌ها یا که به این جوان‌ها اجازه دادن که به همین گونه بازی‌های کامپیوتر و آنجا اینجا شب‌ها در وقت شب به اونجا رفتن اجازه دادن. پدر و مادرها تعلیم درست ندادن. با گناهکار کی است؟ پدر و مادر است. یگان همین بلاگرها نمیگوید که همین حکومت گناهکار است. امنیت دولت، امنیت شهروند، ناموس و شرف شهروند کی حمایت میکند؟ مگر پدر و مادر یا که دولت؟ بله دولت. این تربیه‌ای که دولت طول 35 سال اویله رحمان رو به مردم داده ایستاده است، مهر و شوقت، صداقت، محبت نسبت یکدیگر رفت است. امروز میبینیم که جوان تاجیک چیکار میکند؟ میزند کارت مقابل یک برادر خودش. از برای چی؟ از برای یک بازی که گویم که یگان منفعت نه به دنیاش میآورد و نه به آخرتش. این چیز نه ای که در گویم که در دوشنبه و کولاب و یا خوجند، حتی که جوانهای تاجیک برای حمایه این وطن به قسمهای حربی میروند، چیکار میکند؟ در اونجا ددفشینه میزنن، میکشن، باز میبیارن میدهن، میگوین که خودش رو کشت. یا که نفرها چی میکنن؟ به زندان میکنن با گناهی گویم که تهمت و بهتان برای چی میبرن زندان میکنن و عاقبت چی میشود؟ ما میبینیم که در اونجا کشته میشوند. حالا اینکه وقتی که دادگاه حکم میبراید میگوید که از آزادی به 5 سال، 8 سال، 10 سال، 15 سال محروم کرده شود گفته میبراید. لیکن ما میبینیم که چی میشود؟ با نان زهرآلود میشود، با توبرکلوز، کسلی توبرکلوز میمورد، با دیگر کسل ها میمورند. گویا که هجوم به کارمندان همون دیدبان های زندان کردن گفته قتل میکنن. حالا اینکه این نفرها از آزادی محروم شدن، شکنجه میشود.
نه اینکه برای شکنجه برای کشتن در اون گویم که قرار دادگاه نوشته نشده است که این نفرها رو میبریم 15 سال چیکار میکنیم، تجاوز میکنیم، ظلم میکنیم، شکنجه میکنیم، میپرانیم با نان و با چی زهرآلود میکنیم. این گونه چیزها نوشته نشده است. لیکن هزارها جوانهای ما چی میشود؟ میبرند در زندانهای تاجیکستان کشته میشوند با تهمت. بعدین خیلی که در برنامه گذشته گفتم 30 دادرس در یک گویم که 10 ساله با جرم قلابی، پورگیری، سوء استفاده از منصب چی میشود؟ از وظیفه هاشون آزاد میشود. میبینیم که 10 ها پروکورورها از وظیفه هاشون با همین جرم چی میشود؟ آزاد از کار رانده میشوند. لیکن یک نفر اگر گویم که مرغ همسایه را دزدد به 8 سال و 10 سال میبرد، این رژیم زندان میکند. لیکن این دادرس ها، این پروکورورها اکثریتشان 99% چی هستند؟ با آزاد هستند. اون چیزی که دزدن میخورن میگردن. هیچ که از اونها چی نمیکند؟ سوال نمیکند برای چی در این دولت اگر که کمبغل باشی، بی‌صاحب باشی، بی‌تقه باشی، تو باید که اذیت، در مشقت، در عذاب زندگی کنی؟ اگر که تو اگر تقدار باشی، با عائله رحمانوف نزدیک باشی، اگر که 100 میلیون دلار هم دزدی، باز بعد چند قدر گویم که 1 سال 1.5 سال آزادت میکنن. گویا که تو اون پولها را دزدیده ادرا چیکار کردی؟ باز پس گرداندی. اون چیزی که سوء استفاده از منصب گویم که به این نفرها چی نمیشود؟ بالای اینها عملی کردن نمیشود، زندان کردن نمیشود. قلابی بالای اینها چی نمی به اینها ربط ندارد. پورگیری به اینها ربط ندارد. لیکن اگر که یک کارگری عادی این عمل را انجام دهد، این حکومت چی کار میکند؟ بعد 10 سال برای 10 سال 15 سال میبرد زندان میکند. از همه عجیبترش این چی است میدانید برادران و خواهران عزیز؟ در 1-2-3 روز پیش از 9 آتش دادرسی دادگاه کنستیتوسیونی عالی جمهوری تاجیکستان افتید و مرد. میفهمید؟ این یک حالتی گویم که عجیب است و سیلی این چیزها سوالها زیاد است که چگونه یک انسانی که گویم که دانشمند، انسانی با تجربه، با لیاقت و دادرسی دادگاه عالی کنستیتوسیونی از 9 آتش افتید. من زیر کامنت ها رفتم خواندم، گفتم که این نفر چی ممکن یگان نفر می نویسد که این الکلیک بود، نارکومان بود، هر چیزی بود می نویسد. همه نوشتن که انسان خوب بود، انسان خوب بود، انسان خوب بود. بله وقتی که مردم ما همین است که انسانی بد هم باشد بعد مرگش خوب می شود. لیکن کلا که من خواستم که یگان کس می نویسد که یک انسانی الکش بود، نارکومان بود. نه، این گونه کامنت ها رو من ندیدم. عجبش این است که دادرسی دادگاه عالی از 9 آتش افتید. یا که این دادرس سودیه ممکن بعضی معلومات ها را میدونید که امروز چیکار کردن؟ کمک کردن که او از 9 آتش به پایان افتاد و میرد. من در همین اندیشه هستم که این نفر چی یک گویم که سری دولت را میدونید و امروز هم ما میبینیم که رحمانوف سال از سال پیر شده ایستاده است. حتی که در واخوری پوتین دیدیم که در وقت حرف زدن حرفاش درست بیان کردن نمیتواند. بعضی نفرهایی که امروز از این عائله یا که از این سیاست بعضی سیرهای مخفی را میدونن، این عائله یا که این حکومت چیکار کرده است؟ از آهسته آهسته از بین برده ایستاده است و نابود کرده ایستاده است. من فکر میکنم که مردن همین دادرسی دادگاه کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان هم من فکر میکنم که با همین چیز با سیر و اسعار دولت وابستگی دارد. بعد یک چیزی که عجیبه که هست که امروز باید که ما همه مردم تاجیکستان در این چیز هر وقت توجه کرده باشیم. برای چی؟ برای اون که 1-2 روز یک جوان در اینستاگرام یک بلاگر نو برآمده است. همون میگوید که با یک زندانی صحبت کردم، بسیار جوانهای تاجیک با چی؟ با نارکوتیکا، با 131
статьяи Федерации Россия این چی است؟ تجاوز изнасилование میگن. با همین چیز تهمت کرده چیکار کرده ایستادن؟ پشت پنجره روان کرده ایستادن. جوانان تاجیک احتیاط باشید گفته مراجعت کرده است. بلکه این همین گویم که روند همین گونه تهمت ها این نوع نیست بالای مردم تاجیک. طول گویم که 30 سال اخیر بالای مردم تاجیکستان از سال 95 این جانب این چیز تطبیق شده ایستاده است. مردم تاجیک را، جوانان تاجیک را با همین گونه گویم که پیشتر بسیارتر با چی بود 228 استاتیا اگر خطا نکنم مواد مخدر با همین چیز 6 گرم 8 گرم 15 گرم میبردن به 10 سال و 15 سال زندان میکردن. وقتی که بر زندان های روسیه وقتی وارد میشوی بسیارتری 80% آنجا تاجیکانی که در زندان هستند با همین چی هستند؟ با همین استاتیا هستند. 228 استاتیا مواد مخدر. از همه کمش 6 سال است، زیادیش میبینی که تا 25 سال حکم گرفتگی هستند و اکثریت گویم که همون جزای 6 سال و 8 سال و گویم که 10 سال جوانهای یوش هستند. سن سالشان از 40 پایان است. یک کس گفته است که اینا اونجا بر یا که در وقت همون گویم که تفتیشات و هر چیز به کیسهش و ماشینش پرتافتن تهمت کردن و همین گونه ای که این چیز در بین گویم که مردم تاجیک را همچون نارکوتیک فروش میشناختند. گویا که همین گونه روسیه چیکار کرد؟ مردم تاجیک را معرف کرد برای آدم ها، برای روسایی که گویا که تاجیک ها چی هستند؟ جمشید و روشن هستند و نارکوتیک فروش هستند. و امروز سالهای گویم که 10 سال اخیر یا 15 سال اخیر روسیه ما را با چی؟ با کدام جرم زندان کرده ایستاده است؟ با گویم که تروریسم. حتی که ملتگرایان روس میبرایند آن نفرهایی که ریش هاشان را کوتاه مویلب هاشان را کوتاه کردن میبرایند میگویند که اینها آمده چیکار کردن در اینجا و خبیثم را پهن کرده ایستادن، تروریسم را پهن کرده ایستادن. این هم یک خطری که یک گویم که تهمتی که نسبت این مردم است و همین گونه چی می شود؟ ما می بینیم که در این دولت، در اون دولت و در دیگر دولت ها نسبت مردم تاجیک همین گونه تهمت ها شده ایستاده است. باید به این چیزها توجه دید. لیکن حکومت چی کار میکند؟ حکومت خاموش است. این تهمت نسبت کل مردم 10 میلیونی تاجیک است. تاجیک را امروز تروریست میگوید، تاجیک را امروز وهابی میگوید. لیکن این ملت دولت خاموش است. خیلی که تقریبا 2 روز یا 3 روز پیش دلیرجان میرزایف از یک گمانبرانی که با جرم میگویم که ترک در کراکو سیتی زندان کردن، اون چی شد؟ در پیش دادرس برآمد کرد، میگوید که فریدون شمسیدین همون جوان 19 ساله گویا که پیش از عملیات با یک آب، با یک ظرف آبدار یک مواد علاوه کرده است، با آب آمیخته کرده است و به اینها داده است و اینها نوشیدن چیکار کردن و اون چیزی که فریدون شمسیدین به اینها فرمان داده بوده است همون را اجرا کرده است. گویا که برای اجرا کردنش چی این نفر رو چی وادار کرد که این عملها رو انجام دهد؟ گویا که میگوید که پیش از این عمل رو انجام دادن ما فریدین و شمسیدین با چی؟ با سیف الله یک نفر گویا در تلفن بودیم و اون گفت که هر عملی که هر گویم که فرمایشی که اگر که همین فریدون و شمسیدین بالای شما میدهد باید که به یگان چی؟ ناراضگی چیکار کنید؟ همون فرمان رو عملی کنید. میفهمید؟ بعد این گویم که این سخنهای دلیرجان میرزایف در همه رسانه ها پخش شد. سوالی من به این حکومت، به همون دادرس ها، همون حامی های حقوقی که در همین حکومت کار میکنن،
سوالی من برای شما، برای چی شما همین چیزها را خوانده باشه یک بار شما ناراضگی خودتان را بیان نمیکنید؟ این چگونه مواد بوده است که با آب آمیخته کنی و هر عملی که گویم که چی کرد برای گویم که قتل و کشتار، تو آن کاری که عملی که میکنی با این چیز فهمود نمیرفته است؟ این چی مواد است که این جوان ها نوشیده باشن و بعدین 100 و چند نفر را کشته باشن؟ لیکن ما دیدیم که همه آگاه شد که همون مرده ها را نشان ندادن. لیکن ما ببینیم که اینها روزها بالای این جوان ها برنامه ریزی کرده استادن و همون سخن هایی که مقامات فدرالی روسیه برای اینها تحریزی کرده است، برنامه ریزی کرده است، اومده در دادگاه گفته استادن. حالی که من اینترنت داخل شدم گفتم که همین گونه مواد هست که می نوشی با آب آمیخته کنی، می نوشی دیگر تمام هوشت می رود، هر کاری میکنی کرده میگیری. این گونه مواد موجود نیست. اون چی مواد است؟ با همین تهمت ها امروز تقریبا 20 نفر جوانان تاجیک در همون زندان روسیه هستند با همین گمان، با همین تهمت. بعضیشان حکم ابدی میگیرن. میفهمی؟ برای چی این حکومت خاموش است؟ از برای همین من میگویم که این همه برنامه ریزی ها، این همه چی از حکومت با این با اینها دست دارد. حکومت چه خیلی که دپوتاتی روسیه گفت تاجیکستان یا که آسیای مرکزی مستملکه روس است. اگر که مستملکه روس نمی بود این حکومت می برآمد از هر یک، حتی که گویم که سگ تاجیک دفاع میکرد. حالی او تاجیک نه، از سگ تاجیک دفاع میکرد. از برای همین برادر توجه دید، آواز بلند کنید. انشاءالله که غلبه نزدیک است. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همون قضیه سلاویوف منم رسانه‌ها را زیاد دنبال میکنم. من صحبتی وزیر خارجه ارمنستان خیلی وزیر خارجه ارمنستان دیدم و احضار سفیر روسیه به وزارت خارجه به خاطر تأخیر کردگیش و حتی لغو کردن مدال یا که عنوان در ارمنستان براش داده بودن اونا شدن. و اینچنین یک دیپلمات قزاق صحبت کرده قضیه، حتی یک یعنی که عالمی ازبک دپوتات بود اونم صحبت کرد. همه اعتراض کردن، قرقیزا صحبت کردن، ولی تاجیکا دادنش او گرفتگی خپن و فیلم همه منتظر جنبروی رحمون فن یگون کس یگون گپ نگفت دیگه. بله من قزاق ها را حتی که من قزاق ها را دیدم که حالی گویم که یگان وظیفه دار نه، قزاق عادی امروز از وطنش و از همون ملتش میباید دفاع میکند. من همون دیرکتوری همون کدام دانشگاه عالی ازبکستان هم دیدم و همین وزیر ارمنستان که قرقیزستان، ترکمنستان، تاجیکستان ندیدم. چرا که گفتی که چی کردن که قرقیزستان. لیکن ببینید من حیران هستم. حیران هستم. بله حالی که مردمی تاجیک نمیبرن گپ نمیزنن. چند بلاگرها بر آمدن در مسئله کشتار همین محمد علی همین سعداللهیف گفتم پدر و مادر گناهکار کردن. هر چیزی که هست که گناهکار کردن ممکن است گناهکار کردن، لیکن یک بار نمیگویند که این سیاست نادرست که حکومت است که این جوان ها از دین و از فرهنگ و از ناموس و از شرف و از قدر انسانیت دور شدن. نمیگوید که همین پدر و مادر همین جوان هایی که گناهکار میکنی از صبح تا بگاه در همین روسیه چی هستن؟ در کار هستن. یک سوم یا که به همین به فرزندانشان روان کنند که همونها یک تأثیر خوب گیرد، یک زندگی خوب داشته باشد. این چیزها را چنان چیکار نمیکنن، به نظر نمیگیرن، لیکن پدر و مادر را گناهکار میکنن، بابا و بابی کلان گناهکار میکنن. همه گناهکار. این حکومت فریشته است، بیگناه است. سلامت باشید، سربلند باشید. عبدالله استفاده بردیم. سلام بارک الله فیک. عبدالله قضیه‌های عمومی که صحبت میکنن اگه همه اینا رو ما تماشا میکنیم، یعنی هر روزه اخباری که در خاصتا آسیای مرکزی میگذرد، یعنی که از رسانه‌های عمومی هر روزه، یعنی که وظیفه من دیدنی همه وضعیت‌هایی که در مثلا حتی خبرهای کریمینالی اروپا، یعنی که آسیای میانه را تماشا میکنیم، چی از نستعلیق ورمیه، چی از یعنی که برنامه‌های دیگری قزاقی و برنامه‌های دیگری که روس‌ها تحلیل میکنن
و یعنی که خبرگزاری های اروپایی را نسبت به واقعات یعنی که آسیای مرکزی و روسیه و اینها میبینیم، خبرگزاری های عربی را میبینیم و این چنین معلومات ها هستند داریم، ولی واقعا هم دیگر هم قدر وضعیت این ملت به یک وضعیت بعد گرفتار شده که دیگه یگان چیز سر ما را باور کرد، یگان صابون نمیشه دیگه. برای چی؟ به خاطر اینکه رحمانوف که ما و شما را دولت در دستش است، در یک وضعیت ما و شما را قرار دادگی است که دیگر ما نمیدانیم یعنی که چیکار کنیم، نمیدانیم چیکار کنیم. برای چی؟ به خاطر اینکه ما و شما در همین حالت قرار داریم و باید به همین وضعیت خوب دیگه که تن به تیم بگیم خواهی که چیزگی شد دیگه که ما هم تاجیکیم باید به همین شکل ما دیگه زندگی کنیم. واقعا هم خیلی دهشت است، واقعا خیلی دهشت است. باید این ملت هر دقیقه در مورد آبادی و آزادی خودش فکرش داشته باشد. ملت دیگه همه آگاه هست، خیلی نیست که ملت آگاه نیست، ملت آگاه هست، ولی همون یعنی که ترس از بین بردن در کاره. این آوازی ماشاءالله 425 نفر یعنی که لایکاشون گذاشتن. بیننده گرامی در گذاشتن لایکاتون نترسی، هر چی قدری که لایکای شما زیاد می شود هدف برای یک آدمی که اون آگاه نیست، یک جوانی که اون فقط در فکر یگان تماشای دیگر چیز است، اون آگاه تر می شود. پس به همون خاطر هر یک نفر وقتی که وارد می شود در نوشتن چند کامنتار یا در یعنی که کاری که باید انجام دهد، وظیفه ایمانیش انجام میدهد، نشر میکند، لایکش میمونه، یعنی این وظیفه ای است که تو باید بدونی که همین کار کرده میتونی. تو مبلغ داری، با مبلغ تو هیچی نداری، از زن خانه نشینی لایک میمونی، انتشار میکنی برنامه را. این همین خودش چی است؟ مبارزه است. مبارزه ما از هر نمود اقشار جامعه عبارت است. مبارزه ما عبارت از مبارزه فقط نیست. هر یک فرد این ملت تا روزی که مبارز نشه و اگر ما نمیتونیم پیش رفته، همون خاطر در مبارزه بودن کوتاهی نکنید. ماشاءالله این همین 94% مردم یعنی که چی میگن خیلی زیاد خسته شده رحمانوف تز میخوان که یعنی که چی میگن از بین بره به همین رژیم. به همون خاطر یعنی که 94% اهالی 743 نفر یعنی که در نظرسنجی اشتراک کرده است که 94%ش خیلی زیاد خسته شده است، 6% دیگهش میگن نه ما یعنی که خسته نشدیم چون که با پیشوای ملت قرار داریم قطع رحمانوف. به اون خاطر ما خسته نشدیم. خب در مورد دو ملیسه دیگر در چی میگن در قراتگین کشته شدنش، این هم یک معلومات چنینی برای ما رسید ولی دقیق دیگر معلومات بیشتری حاصل نکردیم. و اگر چیزی دانید چیزی بفهمید پس نویسید. و فعلا دیگر کسی در برنامه نیست، وارد شوید تا اینکه اگر بینیم که برنامه همینقدر نفر مهم که زیاد وارد نیستن، برنامه ما صحبت ما مهم که تمام شد میریم دیگر پشتی کار باری دیگرمون. پس اگر خوب برادر ریگری، بله سلام علیکم فرما. سلام علیکم فرما ریگری. سلام علیکم، امیدوارم خوب است که استاد گرامی. ما این مردم در چی گفتنیم؟ مردم آخر همی تلخکتی بس کنین تو چند همی خب کردین ظلم تون میکنه، ظلم بالای ظلم میکنه. این امام علی حرامزاده یک قاتل بدخواه. فهمیدین؟ این برنامه در باره از ظلم امام علی خسته نشده نه، خسته نه، در غریبی بسته شدگی. زود قطع شد برادر گری، ولی واقعا مردم خسته شدگی، بسته شدگی در غریبی. خوب دیگر همین است، چیکار کنیم؟ برادر گری صدات یعنی که قطع شد. ای سرواری شوید. 7+70. سلام علیکم بفرما. برادر محمد اقبال، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار نگهبانت باشه. من آوازات نمیشنوم، من گپ میزنم. برای پتیوشنیک میگم امام علی رحمانوف بر پدر عقل رفتار و نعلت را رحمانوف. تو رحمانوف اولش پروردگار در سر قدرت اومدی، پیش ای جنگ برادرای من ای قشلاق و افتاب بود، کارشو میبرد، کارشو میآورد.
در پیش زن فرزندش یک ماه اویلکش 5-6 ماه پیشکیش و گلی چیز میرسون. ای رحمانوف تو موسفیدوی ما را شکست دادی رحمانوف که فرزندش هم میگرفت دستش هم میگرفت مچید میبود. بازی تو تا 18 را دیسکاتک های شما اجازت مچید اجازت نیست. رحمانوف بر پدر نعلت را رحمانوف. به خدا قسم برادر محمد اقبال اگر جمع شیم خواست برای الله این دیگه ویغه زای مبارزات دیگه مردک نیست که ببرویا دبر محقلا نمیبروی لایک ابجق لایک نمیتونی قوتت میرسه روی کن. اگر ما برادر محمد اقبال 1 سال اگرم تکنیم که والله قسم امام علی و سمیه برای شب پیشش نیست نابود میشود. هم تبستیم برادر محمد اقبال هم رفتن میگیریم ایرا پروردگار این هم تا گشنه منبره میروه شابلو رحمانوف. بله یوزه ای ترس برادر محمد اقبال دیگه نمیدونه چیکار کنم. گرد و نقش دیدگی ای کو ایشالله رحمان شیدگیش شیده است. ایشالله رحمانوف 2026 اولش پروردگار نوبت خدای یا مابینش یا آخرش نوبت خدای ایشالله رحمان. دیگه خبر دیر موندگی نیست رحمانوف انشالله که میره و دفع میشه. سلامت باشه. خیلی گپام فراموش کردم برادر محمد اقبال. سلامت باشه. نه هم مهم اشتراک برای چاپلوس میگم ای چاپلوس برمت گپ زد کو. بله سوال داد برای بانک ایسوسون چواکی آدمای دیپلمدار آدمای علمدار در کجی ترمان آدمای پتیوشنیک در سری دولت یه امام علی والله قسم کو چنمی گو عقل نداره گو باش بگو گو میگریزه این نمیگریزه این هم که ملت ترسون که اگه برادر محمد اقبال. بله زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال. سلامت باشه برادر. خوب بیننده عزیز و گرامی یگان نفر فعلا در برنامه نیست. امیدوارم که انشاءالله تا چند دقیقه دیگر انتظار میشیم اگر یعنی که برادرانی که وارد برنامه شدند شونده بخوان صحبت کنند مرحمتشون. ما هم دیگر وقتی زیادی یعنی که زیاد هم نداریم راستش. برنامه تا وقتی که هست که یعنی که اگر برنامه بخوان که صحبت کنن مرحمت یعنی که ما هستیم در برنامه یعنی ما آماده ایم به خاطر پذیرش و قبول کردن صحبت های شما. ولی اگر همین خیلی تنها من صحبت کنیم ما میدونیم که هر روز در یک ماه 30 برنامه داریم یعنی که مقاله داریم. خوب دیگه که امروز مقاله نموندیم چون که بر وقت ترک برآمده بودیم از خانه دیگه نموندیم مقاله دیگر گفتیم با فردا. ولی دیگر برنامه‌های دیگری ما همه وقت یعنی که الحمدلله که رفته ایستادن دلالت بر کار کردن ما همیشه و پشت به کار بودن اون که همیشه رو به کار رو یعنی که در صدد انجام کارهای انشاءالله که هستیم. خوب واقعا در وضعیت و حالتهایی که ما و شما قرار داریم میدونم میترسیم میدونم یعنی که رحمان و ظالم ملیساش امنیتش همه کار کرده است. ولی اگر ما و شما خودمون به شرطی که در مقابل این رژیم به شکل و به حالتی که باید کاری انجام تیم اگر کاری انجام نتیم این وضعیت ما همین خیلی ادامه پیدا کردن میگیره. و ما هم دیدید که واقعا آدم خسته می شود از صحبت کردن از فهموندن زیاد. ولی دیگر چون میدونیم که سر سختی ما گفتی که پا همین ملت همین مردم است باید کاری انجام تیم. پس وقتی میدونم که کاری من کسی انجام نمیتیه پس مجبورم که من کارم انجام بتیم. خدا کنه که برادرای دیگه بیشتر ببراین صحبت کنن با مردم گپ زنن تا اینکه یعنی که فرصت های دیگری برای کارهای دیگر برای ما بمونن ما با دیگه کارهای مهمتر مشغول باشیم. ولی خوب میبینیم وقتی که کسی در این قضیه زیاد صحبت نمیکند ما هم دیگر میگیم
خب میدان نباید دیگر در مقابل رحمانوف خالی باشد و باید در مقابل رحمانوف همیشه افراد آگاه این ملت باشند تا اینکه این ملت تنها در این وضعیت ظلم و استبدادی که قرار دارند نمانند. یعنی ما هم میتونیم که بریم بعد کارهای دیگری بهتری که راحت باشیم، ولی ما میخواهیم که الله سبحانه و تعالی این ملت آزاد کنه. به همون خاطر هستیم در میدان تا آن روزی که امکان انجام کار از دست ما می آید. خب برادر اگری باز داخل شدن. بله اهل خواهی لعنت کرده علاقه چی ترسیدن همین یک خودوان لعنتیه که همین چی است که همین ترس موقعی او چه یعنی او برا اونش او برا هسته او دامن میزنم میرم موقعی همون دولتی هم که من شپیدگی میم اوملیم. اما کسانی که من نمیدونیم زور تانا او برا مرزو خیزین همین ظلم کت خیزین. بله سلامت باشی نر، سلامت باشی، بارک الله. خب واتساپ هم هست برادرانی که بعضی برادران باور کنید در واتساپ در زیر برنامه میبینم میگن که همین رقم واتساپ تا بنویسی. آخر رقم واتساپ در همین یوتیوب که در اومدی یه رقم رفته است، این رقم واتساپ این رقم تلگرام ای باز یعنی که ایمیل نوشته هر یک زیر ویدیو را که هم یه شای هم را بجا مرا نشونات میتیه تمام دیگه اگه اون چیز برای تو لازم نیست، ولی تنها دیدن در کار، دقت دادن در کاره، چون که یعنی که همه اون چیزی که میتونیم انجام داده در یک با یک جایگی کارمون باید انجام بدیم. همین از وضعیت عمومی ما، همین از حالت و اون چیزی که باید ما تو انجام بدیم. خب یک ویدیو روان کردن. خب من میبینم اگر که بگذره خب یک ویدیو بود است، ویدیو را باید سلام علیکم. بله برادر محمد تقوی بفرما. برادر محمد تقوی بفرما. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. صدا هست میاکو؟ صدا هست، بله صدا هست. امیدوارم که خوب هستید. اینترنت الحمدلله خیلی نقص شد امروز. یعنی موضوع ما این رژیم به خسته شدیم یا نه؟ که همی اشوشنی تا بگو خسته شده یا همی رژیم یا نشده؟ باور کنید بیزار شدیم، بیزار. سبحان الله. این مردم هم همه میفهمونیم باز همین ظلم همین اونو عادت کردن. 2 ساعت برق دارن در واگن رسیا و میستن زندگی میکنن. سویتاشون هست، پدر و مادرشون سویت ندارن، میبرن آدم حقارت دشنام میکنن. این گفتم این رحمان و پول و پیشه های عزیزم ها بجن که اینا هر در بیمار بودن، اینا دعا کردن همین را گفته سامان همین تعجیب زدم. با وقتی که بچه های امنیتی برامدن حضرت یک کس نیست هر دش کسالن او بچه گفتم این بچه بیزی بی بعد این مردم زنکا دعای بسیار بد کردن، چکار کردن؟ نه زنکا بسیار بد دعا نکنه ده حقی کی ده حقی عزیز ما باید دول زنده باشه. ما نمیتونیم که گفته گپا ولی این برادر محمد اقبال این چاپلوسا که همه خیلی بی عقل هستن. سبحان الله. آدم هزار نکنی که دل آدم میسوزد. اینا با میدونید برای چی اکا همون صورت عزیزم ما صورت زنی وی ماندم ما دو روی زدگی از چشمش سیاه که نش کردم که ظلم و ستم عاقبتش وای گفتم
فردا این مردم خوی نخوی گریبان میگیرد. همونجا خوشرو کرده نویستگی است. کسی را ظلم کردی فردا به سرت میبید، رحم نمیکند یگان کس تو با. آن زنی پیشوای ملت اوران لایک مونی وای سبحان الله وای پرابلم خودتون میشد. من دو بار نوار کردم در باره شما. شما باید شما پشت خانه احمقا، شما چهره عزیز ما رو نگاه نکنین، شما چهره رحمان رو نگاه نکنین. اونجا محمد تقویف یا پاستا مونده که رحمان رو زنه بیمارش نه ترسشونه. بله شما پست خونه شما حد یکل لیچکی من بنویسید این چی معنی داره؟ این چی سبحان الله همه تعریف دارید نه لایک مونده دو کس هر دینو بیمار ولی چوپلوسو بخبر آنکو همین انا دستاری پیشوا، انا دستاری زنی پیشوا، هر دینو سری سکرات به قرار دارن چوپلوسا بخبرن. ما دعا میکنیم که اون اینا دراز باشن، اینا باید زنده به دست مغال کنن، اینا باید در نزد این ملت جواب گویند. عزیز ما هزاران طفل مردم برده تگ خاک کردن پدر و مادرشون، باید تو اینا فکر کنید. ما همه قدر دعا کردیم خیر رحمان و دفع شود و تو عمرت دراز باشه اگه شوهر مستحکم گیری این توی هم کسال بودی نسترین ویران شد. نورا بگو عزیز ما را با آتاتا دادنی بودی چه خیلی بوده؟ عزیز ما را با پدرتا عزیز ما را میگم با پدرتا دادنی بودی چی تا سخت توزیق شدی رنگی من نه و پدری من سین سالش ما اکنون رفت تو خواهی یکون آدم بزبالی نه توری ازیق نشه و توری های گفتی گپو ما با همو کرا دادنش بودیم با همو غرمی های که چینو هم دوره با همو یا میگه که در میونو با چی بزنی با شوام بزنی عباسی غرمی را دادنش بودیم خیلی گفتی گپو عباس رنگ کافته گشت است نه که عباس اول اطاعت نمیکنه دکو برای اینکه حرام خوردگی هست، حرام که خوردگی هست همین لقمه حرام آدم غضبی میکنه و آدم وای میکنه ترسونچک میکنه و آدم هم خیلی بیغیرت میکنه. عباس میزنه همین سر پرش باید بیمار میشد با میغلطت بیچاره همین عباس به دیگر زن یوان همون رفیقاش پرنکو چوپلوسای دیگری رحمانوف عباس باید یا چوچی کلابی را میتیمش عزیز مورا یا کی را اما عباس غرمی را میتیمش هم دو کاندیدات دیگه نیست ما کاندیدات برای کی را نداریم عزیز مورا دیگه تمام نه ما دعا میکنیم شوهری و پیدا میشود و الله مهربان هیچ کس رو تنها نمیمونه در این دنیا حتما آدم اما مناسب خودش مییابد. ما دعا میکنیم که اینا نروان اینا روان حال فرزندان بد میشود فهمیده مردم چی میشوند رو افتاده میشوند برای اینکه اینا زنده برای ما در کار هستن. این قضیه رو ستم کردن این مردم عبدالله گوش فروش هم گرفتنی شده است همون پیستا فروش همون پیستا فروش گرفتنی شده است زنگیر زیاد شد او باید فکر نکنه که او پول داره پول مل نداره پول همه را دولت میگیره انشاءالله پول همه دولت میگیرد مردم با جای کار تامین میکند. بعد در باره خش شوخی کردیم اکنون سبحان الله این شوخی هم حد و کنار دارد و همه وای اون سگ پوتین برآمد گویا که ما میتوانیم همه قتل کنیم و همه کار میکنیم. حکومتی ها یک نفر برآمده اقل یگان چی نکردن برای اینکه زنی بینیکای همین پوتین که هست همون رحمانوف و همون خاطر هیچ کس گپ نمیتونه همش تلخ کفی پوتین هم پوتین تا باطلاق در گردنش غوطیدگی با حالی که میترسن اینا. انشالله رحمان پوتینش هم دفع میشد که رحمانوفش هم دفع میشود. نه که ما دعا میکنیم که نمورن اینا زنشون نمورن که ما دعای خوب عمر دراز میخوایم اینا باید این مردم در تاریخ اینو نوشته شوند که مردم اینا چقدر ظلم کردن چقدر تکبری و رسوایی کردن چقدر بی ایمانی کردن. هزارها تاجیک در روسیه مردن استرویکا مردن یک کس همدردی نکردن. حاضر با هر $100 مردم با دیگر یک جاها با 17 سامان و دیگر جاها با 27 سامان زده گرفتن. اینا بسیار بی ایمانن به خدا. اینا اکنون حال کم فرصت دارن رستم و سامان و اسماعیلی گلوبای همونا
فرصت دارن، تلفن های قیمت دارن دستشون، برن پیش بیبی و باباشون، پیش پدر و مادرشون، آنها از نو شهادت بیارن، یعنی اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله. زن و شوهر همین حتما پیش از مرگشون چکنن، تلفظ کنن که وضعیتشون بزه باکو. باور کنید ویدیو کارا پارت کنن اینترنت، ما مردم ببینن که اینا همون قدر ظلم کردن، همون قدر حرام خوردن، همون قدر این مردم غارت و دزدی کردن، هیچ چیز نبوده است، با دستای خالی میرفت. گرنگ نوریدین سبحان الله اگر همون عقل می داشت اون میلیارد دلارای کو سه تا تاجیکستان میساخت، بگذار 150,000 کس کش، هیچ کس وای نمیگفت. میگفت که خب کشتی فردا در قیامت خدا جواب میدی، نه که کارهای خوب کردی، نه که مردم رو خیلی کارو خیلی یعنی تاجیکستان رو برداشتی پیش بردی. سبحان الله صدها قدم به قفا نرفته باش تاجیکستان. من پدر لعنت ترین انسان هستم. در دوره که رحمانو نبود 24 ساعت برق بود. رحمانو 35 سال بازه حکمرانی کرد، 2 ساعت ما برق داریم. شرمندگی نیست؟ بدبختی است، خیلی بدبختی است. این ملت ما باید بیدار شوند. عزیزم ما و رحمانو به دلاتون نسوزد. سبحان الله فردا رستمو با اون زنی رستم ببینه، انا بعد نگاه کنه 35 سال دیگر با سرخمی در بدری. ما دیگر این اولاد نگذاریم که اینها سری قدرت بیاین. ما میخوایم مردم ما سرشته کنیم، در بدر و خاک بسر هم ملت ما سرخمان در نزد ملت های دیگر خیلی پسترین شدیم. ما این رو نمیخوایم. رحمانوف اگر این جان مردن امر حق است اکو، فهمیدید؟ اگر یکی هر دینو روی گشتن، از همه مردمی توجه خواهش میکنم که همه با پا خیزد، جنازه هم کس نرود. ما طلب میکنیم که باید ما از مخالفین هم کسا انتخاب کنیم. وعده کردن که ما همه مردم سرشته میکنیم. کو 1 سال 2 سال نگاه کنیم، بعدی به سر قدرت آمدن یکم کار بهبودی میکنن، نکنن رنگی رستم دفع کنه. چخیلی که رستم اگر مردم بروین نمونن، این مخالفه هم خیزن همه کسا دفع کنن، گوین شما ما با لازم نیست، ما دیگر کسی میخواییم. نه که ما 10 سال خونی جگر شدیم. انشالله رحمان ما با خاطر نفسمون نیستیم، ما ملت ما سرشته میکنیم. ما امید دارم. رحمانوف همه قدر پول جمع کرد، میلیارد دلار جمع کرد، کو لیچنی کنند فردا برای گوید محمد اقبال چی با تو دروغ میگی؟ من ساعتم برو دیا نور کنن ما خسارت میلیارد کم دلار امبرو ما میلیارد دلار فایده نکردن قدر پول ها. وقت از آنه که الله نخواهد که تو تبابت شوی، هرگز و هرگز تو شفا نمی‌یابی. امیر رحمانوف که پدنالات خاک خود عمر داده سی خدا عجل داده سی الله وقتی که عجل بیاید دقیقا با خواهش مارت نمیشود. یکی جونش پدنالات گوزوری برومد. همین مردم همه باید جنازه برویان. همین مردم همه باید جنازه برویان برای جنازه پیشوای ملت جنازه کاندار کنه. همه باید بخیزه با پا همو جا بگن که ما همجا انتخابات میکنیم همین روز. فهمیدی؟ این مردم هم میبینن که نه که اونجا رفته دعای و فاتحه نکنن. برای دعای رحمان و دعا فایده نداره دیگه آخی. میگه من عاش فی شیء مات فیه. هر کسی در هر حالت زندگی کرد همون حالت جانش ببره و پادر نداد. اورت میگه کلمه عرضه کنه رحمان و کلمه چی عرضه میکنه؟ نام رسول اکرم در منبر میبره حضرت معبد میگه که محمد معبد میگه گیجا و کلمه عرضه میکنه بطراخی. عزیز ما من کی کلمه عرضه بکنه نماز میخونه عزیز ما. من در یگان شک ندارم. لیکن پدنالات رحمان و فاقی گفته که پا چی کلمه عرضه کنی داره؟ این کلمهش پوتینه. خدا بزنه اشکم به ایمانی خدا زده راخی چی بگه مخی دیگه؟ نباشد این خیلی باشد جنازهش روانو همون خاک همه پرتوان خاک این خیلی وای میشه که دونگی میشه دونگی میگوید جای ما با همون بلندی چی میگوید شما؟ ما دونگی میگویم همون رنگی دونگی که شد همون قبر رحمانوف تمام این مردم رقصیده گشته هموار کنن گویند که اکنون ما انتخاب میکنیم دیگر آدم تمام. من همین کارا باید بکنم مردم. همین که فهمیده که رحمانوف مرد حضرت معبد گفتی که اپو میگفته که مرد تمام بدونه که روزی بزرگ فرا رسید. نه که خدا نکشش ای الله جانشو نگیره. رنگی شارون وره بیست دادم تا نگاهش کنیم گفتی که اپو همون نفس نمیکشده شب بگیریم ما برای ما فایده ای. همین ما نکشش. اینا زن شو حاضی در عذابان غضب الله و گرفتارش دیگه
اولیکن فرصت دارن اسماعیل رود یا سامان رود ویدیو کنن گویان که تمام مخالفا بیاین همه حکومت تا گیرن. ما وعده میدیم و ویدیو با وعده تیانو بعد جانشون برود با ما میرویم. اگر یکی همون شب هردش مردن ما میرویم حکم مردم ما سرشته میکنیم. سبحان الله خیلی نمیشه دیگه. اینا بیاین بو بتر همه رسم میکنن. این یک درس ادب است برای فرزنداش و برای امنیتیاش. امنیتیاش با من گپ ندارم، هستن آدمای حلال خور. اینها چی میبرن فردا؟ اگر همه عزیزم ما رحمانوف پگا مرن یعنی چی میبرن؟ بغیر از یلب کفن دیگر هیچ چیز نمیبرن. شما نمان همین فردا بعد سری رحمانوف از ما شما خیال میکنه اینا یا اونقدر دعا میکنه ولی یک سودی از نهم ایتاش پرتفتین و یا اونقدر مردم گپای بد زدوسن یا خیلی ناز گوسن یا خیلی بد. انسانه که بس سودیا بود. شاید دعای یگان آدمی بگناه سودکر هوا گرفت که بردن سگای رحمان از نهم ایتاش پرتفتن. ولی با خودش غلطی دیگه میگم. کدام آدمی ساخت نهم ایتاش با میغلطه. این همیجا بچه ها زیخ شده هستن میگه همین دعای خوب نکنیمونش بمبرا خیلی مردک ای تم حجیری یا شتا دادر کرون بزنن هم برادر کو خیلی کسوت خولی هن. ما میخوایم کسوت را پرک نخدوان. ما میخوایم که هم پدنالات بقبیم همین میلت مردمی که همین عذاب کشیده یعنی که همین عذاب بکش عذاب یک سر فراموش نکنیده همین را میگم تون این تینت انسانی هست. همین انسان بدنش با جنت مطابق بود. وقتی از جنت در زمینش موندن نه طاقت گرمی داری نه طاقت خنکی داری نه تا لوب حالت همه تغییرات میخواد درست ولی یک چیز برای انسان خوشاینده در همین درون ترما 30 سال برن بمونن زندان در عذاب بکشی همین پرابلم از زندان ببرند بعد یا جا برند یا جای استراحت مونند خیلی دیگه هم شرایط 100% باشه یا 10 روز بگذره بعد بیان بگن چی گپه میگه ماشاءالله راحت دارن یک او فراموش کردی برا فو چیز پیش نره. انا همین مردم که همین زندگیشون بعد همین مهاجرت در وطن که تنش زن و فرزندش برق داشته باشه فرزندش ظلم نشوه همه شرایطش مهیا باشه خونه همه شرایط درون خانه مهیا باشه خلادیل نکتپور باشه زن دیگه دادوی نکنه سرت همه تنش باشه همه مشقتای گذشتگیت میروه. این مردن پدنالتی سگ برای تو چی فایده؟ ما آزاد اگه میدونیم که ما در مردن رحمان آزاد میشیم یا که با رستم بازوری میزنه اگه کار دیگه میکنه. این مردم ریختی که ما هدف همیه که همین میلت باید با پا بخیزه زنده و مرده رحمان فوق باید همین میلت با قپا بگیره. انا همون وقت ما میتونیم که پلا را بر بگردونیم بیاریم و این میلت راحت کنه بگرده بعد میگه که الحمدلله کار خوب کردیم. درست گوش کنید اکو من شما یک سوال دارم همین سوال جواب دید هم مردم گوش کنند ببینن چی میگه. همین رحمانوف چند سوم دارد فقط کوتاه جواب گوید همین چند سوم دارد هم رحمانوف. اخی برادر محمد تقایف یک چیز فراموش نکنه که یعنی که رحمانوف یگان پول رسمی نمیتونه یگان جا بمونه همه پولا یعنی که چیزهای گوناگون میروه یعنی که تا 40 میلیارد شه میگن تا 40 میلیاردی رحمانوف 40 میلیارد ولی 20 میلیارد پیش بود که دیدی که یعنی که چیزای جهانی نشر کردگی بدن 20 میلیارد ولی رحمانوف از 40-50 میلیارد انیق زیاد داره. آزاده هم شد یه اویله همش من فهمیدم همه 40 میلیارد یعنی از شما باشد همین فهمیده همین پولی شما باشه شما چیکار میکنید برای مردمتون یعنی همین رحمانوف نیست کردیم گرفته من پولا دولت با برگردونده همین باید چطور دولت باید که برای اداره همو پول یعنی که بخشای درست تا اینکه همو پول چگونه با منفعت همین ملت مصرف شود در تمام یگان ساختن راه با اینو واپشه برای مردم مهم نیستن. برای این ملت باید جای کار پیدا کردن در کره. برای این ملت باید کار کنیم که مردم از غلامی دیگر کشورها بر بگردن به وطن. عالمای از دیگر کشورها به وطن برگرداندن در کار مبلغ‌های خوب دادن در کار تا اینکه استحصالاتی بسیار چطور براه ماندن در کره تا اینکه عالمای این ملت مغز و کلشون نروند دیگه جور. ازبکستان دیدی که در 2 میلیارد دلار شرطنامه یعنی که چی کرد شرطنامه گسی اتمی کرد. امیرا دیدی 2 میلیارد 10 میلیارد
10 میلیارد مصرف بله بله کرده است. گمزدن گرفت 10 میلیارد در آغون مصرف کرده است. هیچ گپ نیست، مردم بو بسویتن. ای به خدا قسم همون مبلغای هست اونو اینقدر به منفعت این میلاد مصرف میشون، اون پولایی که از رحمانوف، از اویلش، ای زویر، ای رستم، از یعنی که عزیزمو، ای اوزوده، از شمسلو، از فراز بکش بگی، از جمالدین بکش بگی، از یعنی که رخشانه را بزن بگی، این دولت دیگه دولت پیشرفته میشوه که همه مشکلات مصیبتش حل میشوه. همین مردم مصیبت 5 سالش در همین 1 سال 2 سال تماما فراموش میکنن. برق هم میداره، گاز هم میوه، کورم پیدا میکنه، بچهش هم درس میخونه. بهترین آدما را وزیر تاجیک میمونی، 5 تا وزیر دیگه اگر ای تاجیک متخصصای ساحه معارف بهترین پیدا کردیم که البته هست ولی نباشن، متخصص خارجی برای نظام برنامه‌ریزی معارف میاری. مهمترین کاری که دولت آینده باید بکنه در سیستم معارفش باید بگذاره تا اینکه جوانای این ملت با بهترین شکل بخونه. همین لوبای آدم کروپشنی را قپیدی گفت دیگه او یگان راه نباید داشته باشه. انتی مونوپول قطعی انتی کروپسی را با بهترین وجه باید به کار بگیریم که یگانه راهی که در تاجیکستان ریشه‌کن شود کروپسی باید ریشه‌کن شود. باید که وزارت معارف با بهترین شکل کارش شروع کنه. از صدیق شروع، کودک 3 ساله تا مکتب نبری، کودکستان نبری، باید که دولت جریمه تعیین کنه که تو کودک تا حتما پدر و مادر گرامی بر در دهصد مان تا اینکه در اونجا نوشتن خوندن. وقتی صنف 1 میروه او باید پروگرام صنف 4 5 مکتب حاضر رحمانوف او باید بدونه کودکی که صنف 1 میروه. های کودکی که صنف 1 در اروپا میروه با خدا قسم نگاش میکنی که بچه‌ها دخترایی که صنف 4 5 در تاجیکستان میخونن سواد صنف 1 اروپا اوجا بالا. این مسئله را معارف پول تامین میکنه. وزیر معارف باید خواب نکنه، باید انتی کروپسی خواب نکنه. پروکراتور باید با هر یک کروپسیونر، هر یک من که افرادی که ضرر به این ملت دارن، کمیته امنیت تنها در فکر امنیت دولت باشه، نه اینکه در فکر امنیت یا آدم باشه، نه اینکه در فکر امنیت یا عائله حاکم دز باشه در کشور. با خدا همین تا دولت میسازی که همین مردم دنیا آرزو میکنن در تاجیکستان برای زندگی کنن. یکی پدنالا دولت درست نکرده از یعنی نظامی، یعنی که بدبختترین نظام در کشور ما بنیاد کرده است که یگان نمود خلگب نیسته، یگان چیز نیسته در کشور. سرمایه گذار میاد میگرزه میره و کشور. سرمایه شهروند تاجیکستان که پول داره میآیه، غیر از این که بر عائله و نزدیک نباشه اگر دیگه باید که وطن فرار کنه بگریزه بره، نمیتونه در وطن زندگی کرده. اون مبلغ در دست این مردم، در دست حکومت آینده برسه، یگان نمود خیلی پر پیس که دیدی که یگان وزارت، یگان نهاد دزدی غارت داره، نوشتن از اندازه زیاد داره، همه اونو باید جواب بگن. یا نمود دولت تشکیل میکنه که دیگه خودش ساکاشویلی دولتی که در گروزیا تشکیل کرد، هوزیکو کونشون درونده است، مردم گروزیا کو همون دولت نتونیستن تغییر کرده، فهمیده سه. ساکاشویلی که اومد یا دولت تشکیل کرد در گروزیا که دیگه نتونستن، همون حاکمای حاضره نتونستن نظام تغییر داده. اگر چنده که زیر یوغ روسیه رفتگن حاضرم ولی نمیتونن برای مردم آزادن. 8 سال 5 سال 10 سال مردم وقتی که در روحیه آزادی زندگی کرده تونست مشکلات تدید برآمد میتین کرد، دیگه در یگان دولت نمیتونه که یگان آدم بیاید و نظام تغییر بتیه. با همون خاطر مردم آگاهی بیشتر کردن در کاره. این یک قاعده عمومی است. انا هیچ چیزی میخوایم بیش از 380 390 روز باز گرد همایی رفت از اینجا با یگان جای رستی نیست. مردم آزاد هستند. آزادن مردم. ما هم میخوایم آزادی باشد. مردم ما یگان کس جنایت کرد، حالا اون لیدی چی میشد بعد و یا محکم میکنیم یا چیکار میکنیم، عفو میکنیم. نه اون لید یک دیگه بچوره و خیلی همون گناهش که افتیم، همون جمعه مونیمش همون چیزی که میبینه در تلویزیون، همون چیزو میبینه، همون خودش بس اون زندان خودش دیگه اون لیدی، همون لیدی پلورا میتیا، همون چیز در دولت تخت میتیا شو، یعنی که هر چیز روز کردگیش با معلم را با دکتر را خانه روز کردگیش میتیا، خانه کامل روز کردگی را با معلم با دکتر با واینی و با امنیتی که در آینده در دولت خدمت میکنه، عیال او توفا کردن میگه دولت آینده دیگه عجیب بود میشه و یگان پرابلم نیست. فهمو شد. بعد همین سوال دیگر که همه رحمانوف چی با این خیلی فکر کرد و اینقدر پول جمع کرد؟ مقصدش چی بود؟ برای چی؟ مقصدش فکر داره
زندگی اگه خلاص اخی همیه اخی چشم انسانه اگر برای فرزند آدم یا وادی طلا داشته باشه میگه فکر میکنه که دو وادی طلا داشته باشه دو یعنی که صحرا طلا داشته باشه ولی چشم فرزند آدم پر نمیکنه مگر خوک همون خاطر انسان پلا برای سه آدم جمع میکنه همه جان فهمیدی سه آدم بیگونه یکمش برای کلنت دیمش برای دامادت سیمش برای شوی زنت این مردک که او مردک چیزی افتگیش خودش میخره یگان مشکل نداره همون یک قصه معروف است که یعنی که نوشتگی هستن یعنی فقط یه آدمی بوی بوده است همین پول جمع میکردگیش هم میگرفته است همین حساب میکاست در درون همین چی میگرفته است جمعشو میکرده است همین یگان چیز نمیخورده خدمتگارش فقط همین در خدمت 24 ساعت میده و این اوقات نمیخرده است به همون خانواده‌اش که بخرن بعد یکی خیلی دلش زده است مرده است این خدمتگار این بچه خدمتگار بعد زنش میگه که خیلی که عزا تمام شد عیدای من تمام شد که بیا بگیرم بچه یوش میگه بگیرم که میگیرش میگه چیکار میگه همه این پلا که ای ماشیدن دیگه که تمام بعد میگیره مصرف کنه سر میکنه بعد مردم میبیننش میگه چیکار بود میگه من تا وقتی که همین خوجام زنده بود صاحبم فکر میکنم که همین ما کار میکنیم در خدمت اویم بعد مردنش ما فهمیدم که خوجام فقط در خدمت ما بوده است پلا جمع کرده است که ما بخرم قطی زنش بگردم دیگه فهمیدی آدم خوب بود از میگه خوجام پلا جمع کرد که من زنش گرفتم اگه دیگه پلا در اختیار منن میخرمش میگردم دیگه میگه یعنی الان و شکار برار نگیری و زنم کسل کو فکرش خطا برم اگه زن کسل ای گفتی گپو خیلی مهم که این مردم همو پلا جمع کردگی رو باید بگیرن توکلش به خدا عمر او در دست الله های ولی مهم که ملت باید بدونه دیگه که بله بعد اینجا یک خطاب همو وای بداریم معنویات پنجکن با بسیار تهمت ها یا هر چی نویستاست بیهوده کنت ندارم برادرها پسد شده که هم پیدا میکنن تا پیشوا دستری سکرات های تو بخبری تو پیشوا گوته گشتگی دوملو ممنون در همون دهه نگنات چند نفر ها باید بازداشت شوند بعدی رحمانوف رفتن دوملو ممنون آن کس خدمت کردگی هستن آن کس نیستن در روی خط سیاه نیستن آن کس دوملوی همون کشلاک من برامدن بازیدی من نوار کردن که یعنی من روام با تاجیکستان برگردم من خیلی اون کسی اگه گپی زیادی نمیزنم اون مرد خدمت کردگی مردم دین آموختگی هم در وقت شکو دوملو ممنون با گپ و کار نداریم نه که چند نفر در پنجکن هم آدمای نگنات در نگنات آنها فوراً باید بازداشت شوند بعد رحمانوف چاپ شدن انشالله رحمان اینا در رژیم نزدیک رژیم به حضور دیگه انشالله که خدا خاص سال 2026 آزادی این ملت های هیچ فراموش نکنید بعد این بیماری پیشواتانو پیشوازنتان این یک درس عبرتی کلان است برای همین چاپلوس‌های و مایلیس‌ها دیدین احوالی پیشواتون چی است آنقدر چاپلوس‌ها تلخ کردن که یک صورت نوی پیشواتون برابر نش نکردن همه صورت‌های ویدیوها کهنه پیشوا ولی مرده باشدن ما نمیدونیم همه الله میدونده همون نزدیکانش نه که در حقیقت کسلی وزنی نمیدن انشالله که خدا سکرات خدا نکششه الله جان شنگی ما دعا میکنیم عمرش دراز باشد نه که من نقشه‌ای که من کشیدگیم همون 75 ساله حیات برباد میرود اونقدر پولا بی صاحب میموند اونقدر رستم آوردن بی صاحب میموند این فکری من بودم 5-6 سالی آخر فهمیدید درسته این کار حتما میشود همین بود با فکرم گپ بسیار شد با برادرها برویم صحبت نترسیدان سبحان الله از همه تان برادرها خواهش میکنم نترسیدان شما جوان مرد شویدان اگر چهره شما با ما در کار نیست بار دیگر میگم شما برادر محمد اقبال دستگیری کنیدان برادرایی که این کسب خدمت میکنن تمام نوارای نامه ها از ناحیه ها و دیگرها تیار میشود اون مردکای هم با من در تماس هستن آنها همه وقت پس این کار هستن پرتافته برآمده رفته کار کرده نمیتونم مثال پشتی همه برادرایی که خیرخواه هستن ما مهاجرای کمبغلی بینوای درون وگان به خواب میرن اونها با کار نداریم و طلب نداریم انمون
ثروتمندای توجیک کلاتون رو کار فرمایتون فردا اگر خواهیتون که آبرویتون در نزد این ملت بلند شود بیدار شویتون ملتتون و دلتون سود داد. همون بیزنسمن در همون گروزیا اومدگی جمع شدگی کی باور که تو باز گفتن نه محبت تقوی پا پیدا که تمام گوی ما را پیدا که هیچی نترسی همه کارا یعنی شهر مردم میکنن وقتی که یعنی کی وطن اوضاع چی دیگه یگان چیز دمو در کار نیست هوزی هیچ چیز در کار نیست هیچ چیز والله قسم اگر رویم کو من با وظیفه هیچ لازم نیست من کارم علاقه تیار کار علاقه دیدوستم برادرم فهمیدید این حکومت برای ندارد این کار من کارم پیدا میکنم من اگر هم کار باشه کو من خودم هم کار میکنم من پول پیدا میکنم من با وظیفه حکومت در کار نه که رضایتگی زندانو حتما من میشم حتما یعنی رحمان فا باید خبر بگیری مقصده نه رحمانوف من کار ندارم اگر مثال رحمانوف رود من گفتم بعد حکومت که نو میگوید باید ظلم در زندان اخی امور رحمانوف در زندان کرپیش نمیبریم اخی وای نموره بسیار بهتر میشود وای واسه مزهش نیست همین که تمام زندان‌ها باید نظارت کرد که یگان کس حتی وای همون تجاوزگری پدافیل حرامی باید وای شلاق و شطر نخورد از او باشه میکشد یک عمر مثال میتی اما دور زندان پوسیده میرد و از زدن و کوفتن این چی معنی دارد سبحان الله هیچ کسی اما در زندان قزاقستان کو همه خیلی پدافیلا در آمدن همون 12 ماهی که ما اونجا بودم 5 نفر خودشو بدار آورد فهموندن که اونجا حال سود نشدین اونا سود که شدن اونجا وای رفتن لاگر که رفتن اونجا با رنگ زنک استفاده می‌کردن استغفرالله که آدم باید همینه 4-5 نفر خودشون دار آورده کشتن همون سیزای الماتو 155 L18 بود همون رقمش همونجا با 4-5 نفر خودشون کشتن حال آنها سود نشده چنان ویای زدن چنان توالت پا کردن سبحان الله رحم کافر آمد اونا با فهمیدید حال سود باید ویا تصدیق کند و گناهگار است یا نیست آن چنان قزاقا زدن که ویا هر شب روز گریه میکردم من همونجا بودم نه که بهترین خیلی کارو میشه بله 100% اینا یا زندان کار تو مهمون گفته خیلی خوب بود برای من بردم بین ویا پارتیزان کو همین نخ کنم و کم کگین و ان شاء الله خیر خوش میگیم بین سلفیایی که در سوریه عراق آوردگی همونجا من بردم که این وایش خیلی گفته ده چند بار ملاها اومده که من گابزدن که تو مذهب چی و این تو سلفی می یا حنفی می من گفتم من حنفی هستم بین اونها بردم من پارتیزان ریشاشون دراز فهمیدید تمام چیز میدار اومد سمکه چیز میدار اومد اونها با فهمیدید اونا تلخ کف میشدن حکومت قزاقستان همه که آدمای نغز بودن میگن خم اونجا رفتیم فریب بود است پشیمان شدیم والله میگن یا خالتا ورده $100 خریدیم در همون سوریه فهمیده اونا یا خیلی پشیمان شدیم دیگه 25 سال 27 سال زندان شدیم یا خیلیش روی کردیم اونجا پاتفتن دیدن که من خیلی آدم افراطی و نیستم نه که قزاقا مردیگری کردن حقانی رحمت پدر و مادرشون با این پرخر به من نسپاریدن باز هم برادرها نامه نوشتن بسیار کمک کردم برادرای عبدالستار و چند تا برادرای نهضتی و بعد با من در تماس بودن در مسئله شما برادرای نهضتی و کمیته شهروندی نجات گروگانان زحمت زیاد کردن الحمدلله سلامت باشید بله این من میدونم اکو همین بوده اش کلیپ که آخر سخن همین که رنگی کی گفتی چنون داره رنگی الماس گفتی ایش کلاب اما جای ما به ایش کلیپ میگویند جای ما با ایش کلیپ که همه آدمای گرد رحمانوف شما همه رحمانوف عزیز ما حوزی در پیش چشمتون بیارین که سبحان الله آخرت عاقبت شما همین است نه پول میبرین نه مال میبرین شما کوشش کنین که همه اولاد یک باره کنیم فرد و بعد سر شما یک رحمت گوید خودش همون زور و مرد کی رحمت گفت 1000 کار لعنت گفت امنیت یا کار فرمایین مردمتون ظلم نکنین ان شاء الله رحمان ما امید داریم که شیرای الله شیرای نر هستند در حکومت ما سلامت باشه برادر محمد آقا بارک الله سلام علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خب پیش از این که برادر شکرالله وارد شود بیننده گرامی
زیر 500 لایک، نه 499 لایک و 876 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است. شیروی نر ماشاءالله همین 94%، 1% زیاد کم نشده است، یعنی همین خیلی زیاد تیز ایواز شود. همین ای رحمان و رژیمش چقدر خسته شده، همین خستگی مردم سخت زیاد بوده است. همین 94% اولی هم 94% است، یعنی این قدر ناراضی ای رژیم رحمان و زیاده. 6% همین ملیسا و امنیتی و دیگه که در برابر شما چقدر کمن اینا، در برابر شما چقدر کمن این طرفدار رحمان رو. میدونن که رحمان رو بودم نیست که ای طرفداری کنی و تو یگون آبرو بگیری. نظرسنجی در اشتراک کنید برادرای گرامی، در نظرسنجی اشتراک کنید تا اینکه نظرهاتون بمونه. تا یعنی هر یک نظرسنجی شما میدونید که در همه چیزایی که ما گپ میزنیم صحبت میکنیم استفاده میشود. خسته بدن تا رژیم رحمانوف 2000 نفر تماشا داری، 300 400 نفر در فیسبوک، اونا 2500 3000. خب در همین یوتیوب بدرو نظرسنجی در اشتراک تو اینکه نظر تو بمونه، آواز تبتی همه وقت، هیچ وقت نظر تا به نظر نمونده. جایی که باید برای ملت وطنت نظر بتی، نظر تبتی. شکرالله. بله بله شکرالله. همو یا لایک موندگی های کو استاد، همو یا لایک هم شکرالله بنده، همو ایمالی چپانه شکرالله های کو شیر و شکرالله سادوله چوای فنه چپا میشه ایمالی. الله خور کنه طرف دوره ایمالی لعنتی. تو سرداری دویشیو، تو خرافاتچی، تو سرداری تروریستو، تو قاتل، تو سرداری باید چی دیگه اکونومیچ و چی دیگه میگه کو دویشی میگه. الله تره خور کنه اومالی روزی تو کم موندگه. انشالله طرفدارو تون کتی همتون نابود خواهین شد. استاد من او دفعه گفته که شعرهای کنه تا نخون، او دخمن شعر کنه گفتگیم ده کامین ده نوشتن همو کدومی که می نویسد شعر کنه میگه همو امنیتی های ده و خید کن. هر روز 24 ساعت حقارت میکنن. من یگون خیلی گپ نمیزنم شکو باره که واپس اهمیت نده. گپ تا بگو کار تا بگو بره تمام. سلامت باشه برادر رگری، الله حفظت کنه. بارک الله. ما ایجادیاتی نامگم برای من. خیلی اگر یگون 2 دقیقه وقت ایجادیاتی نام 2 دقیقه نگذره برادر. بله گوش میکنیم. گپ زن. یا رب تون کن که دلم شاد کنی، در ملک غریبی کم مرا یاد کنی. یا رب از این جهان دلم خسته شده، مشکل وطن به قلب من بسته شده. یا رب تون کن که ملت من شاد شود، داخل وطن رود و از ظلم آزاد شود. حکمه شیرم میجکم دشمنام ده انشاءالله. سلامت باشه وطنم. الله حفظت کنه برادر. بارک الله. سلامت باشه. خوب بیننده عزیز گرامی، برنامه ما هم خوب دیگر 2 ساعت و 40 دقیقه قریب شد دیگر. یعنی که همین بود امروزه برنامه‌مون. خدا کند که تونسته باشیم به خاطر بیداری این ملت، به خاطر کاری که این ملت چشمش بیدار کردن، روحیه و همیت و آن چیزی که یک ملت و مردم میتوانند داشته باشه، خداوند در دل و قلب هر یک جوان این ملت نصیب و عنایت کنه تا اینکه انجام کاری که باید بکنن صورت بگیرد. خوب برادرانی که همراهی کردن با اصلاح فراموش نکنید. اصلاح در هر دقیقه با شما بود. دیدید هیچ چیزی که از شما رسید است به ما برنامه نشده، نشر نشده نبوده است. همه وقت ما نشر کردیم برنامه های، هر چیزی که نوشتید، هر چیزی که فهمیدیم، هر معلوماتی که بود در خدمتتون گذاشتیم. پس با اصلاح بودن فراموش نکنید و آن چیزی که میتونید انجام داده انجام بدید. چرا؟ چون که وظیفه ما و شما یعنی که آن چیزی که باید برای وطن و ملتمون انجام بدیم انجام بدید. برادرای گرامی گپای من فراموش نکنید. گفته هستم که 4 نفر لازم است که 625 یعنی که هر ماه بتید، یعنی 4 نفر فکر کنن 62 چند میشه؟ 62500 روبل، 62500 روبل یا 625 یورو. یعنی که مثلا میتونن که میرم میگم که 4 نفر شوند بتین، یعنی 1251 برنامه، 125000 یک برنامه، 125000 یک تاش. یعنی که این دیگر
کاری که باید اصلاح انجام بده تکمیل می شود. تکمیل شدنش یعنی الحمدلله باید دیگر بفهمی که هر روزه اگر که آینده همین 4 چیزی که میگیم تکمیل شود، امکان داره که رو بیگاه برنامه منبر باشد، صبحش برنامه که مقرره هر روزش اون نشر می شود. یعنی چرا؟ چون که معاش باید دیگر حاضر به ازدیلیش دیسه است، یعنی هر چقدر که کار میکنن همون قدر معاش هم میگیرن و همون خاطر باید در اختیار ما همون مبلغی که هست خودتون بفرستش میرود، یگان جای دیگه نمیرود. و به همون خاطر خواهش میکنیم در قضیه کوتاهی نکنید. هر برادری که الله امکانیتش داده است یعنی که کار مهم تونه انجام بدید، ما یگان خوجه خارجی نداریم، خوجه ما همین ملت هم مردم است. تنها و تنها وظیفه ما و شما همراهی کردن و اصلاح است. در گذاشتن لایکاتون ماشاءالله 514 لایکاتون نگذارید. بیننده گرامی 94% 914 915 نفر در نظرسنجی امروزه اشتراک کرده است و این نظرسنجی هست که خوب واقعیت حال و وضعیت عمومی وطن، وضعیت خواهش این ملت مردم برای دیگران به نمایش میگذارد. یعنی 915 16 نفر 17 نفر چی در نظرسنجی اشتراک کرده از 2,500 نفر که برنامه را دیدن. یعنی پس فهمیده میشه که 50% فعالند، 50% یعنی که در کاری که باید انجام دهند فعالیت دارند. انا همین فعال ها هستند که افراد خوب این ملت میتونن به عمل کردشون بیدار کنن. لایکاتون، نشر برنامه، نوشتن نامه، معلومات هایی که دارید به اصلاح روان کنید، همه اینها به منفعت مبارزه هستند. وقتی که مبارزه در منفعت باشد پس پدر و مادرت، همسرت، فرزندت در راحت زندگی میکنه. و باید تو بدونی که یک حکومت باید داشته باشی که در فکر فرزندت، در فکر پدر و مادر تو باید باشد. وقتی حکومت در فکر شهروندش نباشد پس از اون حکومت هیچ خیری نیست. حکومت باید در فکر شهروندش باشد، در تمام مصیبت و مشکلاتش در برای شهروندش باید باشد. ما انا همین شکل حکومت باید تشکیل کنیم و برای این همکاری کردن لازم است تا اینکه ما چنین حکومتی را ان شاء الله که تشکیل کنیم. خب بیننده عزیز و ارجمند، دیگر از این بیشتر برنامه‌مون ادامه نمیدیم. خوب خدا کند که باز هم بتونیم در خدمت شما روزهای آینده باشیم و در همراهی بدن با اصلاح. بار دیگر میگم فراموش نکنید و در آخر دعا میکنیم الله سبحانه و تعالی برای این دو خبیثی که در سکرات مرگ قرار دارند، اول که جانشون نگی تا اینکه در قفی این ملت بخورند، ولی اگر گرفتن جان اینها به منفعت این ملت باشد و این ملت آزاد شود، خب باز هم ما مردمی هستیم که خودمون کار میکنیم از پی زندگی و از آن چیزی که برای نجات این ملت است ان شاء الله که انجام میدیم. ولی اگر برای ما ارزانی کنی همه اون دزدی ها و غارت های از این دولت و ملت گرفتن و این ملت و این وطن باز بگردانی، باز هم مهربانی و رحمت تو الله بر ما بیشتر و زیادتر است. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی تمام زندانیان بیگناهی که با ماده های 307 و تهمت ها گرفتار و زندانی شدن، این قهرمانان ملت، خداوند از زندان ها و از سیحشل های رحمان آزاد نماید. خداوند اشک های بانوان این ملت که برای نزدیکانشان میریزد، برای شوهر دور، برای شوهر زندانی، برای پسر زندانی، برای برادر دور از وطن، برای پدرش، برای هر نزدیکش که دلش میتپد و میخواهد که مردش، پدرش، برادرش، فرزندش در نزدش باشد، خداوند به اشک این مادران برس. الله همه اون ظالمانی که در ریزانده شدن اشک این مادران سهم دارند، اگرچه به خائنت الاعیون با اشاره چشم باشد هم، خداوند در این دنیا روزگار سخت و سیاه را برای چنین افراد عنایت بکن. الله سبحانه و تعالی شجاعت و حمیت و عزت بر ملت من، بر مردم من، بر شهروند تاجیکستان عنایت کن. الله گفتن سخن حق در مقابل پادشاه ظالم، در مقابل یک دیکتاتوری خصم این ملت، در دل این ملت، در زبان این ملت گویا بگردان. خداوند این ملت ترس از دلش دور کن و آن چیزی که یک ملت آزاد میتواند انجام دهد، خداوند بر ملت و مردم عزیز من عنایت بکن تا اینکه الله سبحانه و تعالی با اون عزت و قدرت و شهامتی که در گذشته این ملت داشت، بار دیگر به این ملت اون عزت و شهامت باز بگردان. از دامان مادر این ملت فرزندان صالح به
وایه برسند تا اینکه برای نسل آینده این ملت خدمت‌های انجام دهند. الله سبحانه و تعالی همه آن ظالمانی که در ظلم این ملت دست دارند به سخت‌ترین روزگار و بدترین ترین حالات آنها را در چشم این ملت به نمایش بگذار تا اینکه ببینند آنانی که ظلم کردند و ظلم میکنند چی روزگار سیاه بر سر خود و بر سر خانواده ایشان تو رزانده ای و تو آن را برای ملت و مردم به نمایش گذاشته ای. خداوند شفای دلهای این مؤمن، شفای دلهای مظلوم این ملت تنها و تنها با زیر ظلم قرار گرفتن این ظالمان تر می شود. و چون تو خودت گفته ای برای شما قصاص یک حیات است و ما می خواهیم که این ملت قصاص خود را از این ظالمان نابکار هر چه زودتر در همین سال 2026 ای الله برای ما نصیب و عنایت فرما. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. سلام علیکم و